ګران دوستانو سلامونه او احترامونه خراغلاست سپینو خبرو پروگرام ته بسم الله الرحمن الرحیم دوستان عزیز عرضی سلام و احترام برای فرد فرد باز هم شما را خیر مقدم گفته با برنامه سخن اوریان بخش خبری تلویزیون پیام افغان که البته از این طریق تحلیل و تفسیر میشه رویدادهای افغانستان و آنچه در وطن عزیز میگذره یکایک البته یک تحلیل و تفسیر در قبال آنچه از طریق اخبار و رویدادهایی که یقینا دلخراش است و افغان متاثر و متعلم میدارد وقتی میشنویم از راه های دور. البته خبر گرم و تازه که بیشتر تلویزیون طلوع و دیگر رسانه ها بالای از او صحبت کرد باز البته ظهور چندین بارگی آقای دوستم در طول یک سال بوده و این بار باز هم آقای دوستم از انزوا بیرون شدن جنرال صاحب دوستم و اخطار داد طالبان که طالبان جنگ دست به سر شوه و حکومت یا خلافت اسلامی طالب یا امارت هیچ امکان ندارد در افغانستان برقرار شوه و اینا وعده سپردن که اگر طالبان پاکستان و دیگر اهامیان داخلی و خارجیشان چون برای پول می جنگن پرداختی دارن ما او را ده چند می تانیم با طالبای پول ها را میسر بسازیم و برسانیم و اینا از جنگ دست بسر شو. مگر علتی که خود آقای دوستم قهر کرده و در طول چند ماه ناپدید بودن تا جایی که ما شنیدم یک علت بسیار عمده از او باز هم پولی بوده. آقای دوستم شما میدانین که حدود بیش از 300 نفر محافظین دارن و سیکیورتی گارد دارن که کس اونا را به قتل نرسانن و افراد و اشخاص ملیشی خود به حیث سیکیورتی گارد و محافظین خود نگه داشتن و برای از اونا پول می پردازن و بعد از فتوحاتی که اینا در ولایت فاریاب داشتن و داستان از طریق رسانه ها شما دیدین و از طریق تلویزیون پیام افغان و سخن اوریان هم آقای دوستم به صورت ناگهانی تلفن زدن و صحبت با اونا داشتیم و جهانی پخش گردید و در یوتیوب و فیسبوک هم بلند آوازه گردید. اونا برای خود ما اونا فرمودن که در فاریاب دو جنرال پاکستانی را به قتل رساندن و در اینجا پنجابی ها با طالبان به فاریاب آمدن و با اونا در جنگ هستیم و اخطار می دادن پاکستان و حتی ایرا اونا گفتن که و وقتی سمت شمال از طالب ها پاک بودارن به کابل و از کابل میرن به طرف سمت مشرقی و علیه داعش می جنگن و به کابل هم فاتحانه برگشتن و در یک کنفرانس مطبوعاتی اونا فرمودن که سمت شمال اینا موفق شدن و طالب ها دیگه فرار کردن فاریاب ایلا دادن و دیگه ولایت سر پل و نمیدانم بغلان و تعلقان و اینا هم پاکاری گردیده و از آقای پوتین و حکومت روسیه تقاضای کمک داشتن و چرخبال و پربال جنگی از اونا کار داشتن و او را هم گفتن در کنفرانس مطبوعاتی که اونا دوستان دیرینه ما هستن، یعنی در وقت حکومت چپی ها پرچمی ها و خلقی های ملیشه ها توسط حکومت دست نشانده شوروی سابق پرورش میافتن و در حکومت دکتر نجیب اینا یکی از مپایه ها و ستون بسیار برازنده حکومت دکتر نجیب بودن و وقتی دوستم با اونا جفا کردن بالاخره حکومت دکتر نجیب هم یک زمان رو به سقوط رفت. به هر حال دوستان عزیز اینا تقاضای از شوروی روسیه داشتن که به حکومت افغانستان کمک برسانن و یک سفر هم به روسیه داشتن و استقبال شدن و حتی برای از اینا آتش‌بازی صورت گرفت و یک جشنی برپا شد. او هم از رسانه ها شما
استماع فرمودین و مشاهده کردین دوستان عزیز. یعنی امی روانده حوادث یکی پای دیگر وقتی شما مطالعه میدارین امیتور است. دو علت شده میتانه که انزوای آقای دوستم تحلیل میدارن که معاون اول رئیس جمهور افغانستان که قرار است در ارگ یک دفتری داره و دیوانی دارن و روز حلف وفاداری بگویم یا تحلیف آقای دوستم اشرف غنی صاحب آوردن معاون اول و دوم دفاتری از اونا را معرفی کردن و اونا را به دفاترشان استقبال کردن و یک نطق و خطابی هم اونا فرمودن و البته او را بیاد داریم در یوتیوب درج است. بعد از او آقای دوستم ارگام ایلا دادن و به حساب وظیفه و دفتر دیوان و ملیشه های خود دوباره برگشتن به سمت شمال و در ولایت جوزجان و بالاخره در جنگ علیه طالبان در تعلق فاریاب قرار گرفتن و در اونجا هم اغفالگرانه و دروغین علیه طالب و که طالبا فرار کردن و صاحب دیگه میدان هوار شده و کسی در اینجا موجود نیست. وقتی اونا با طالبان صحبت شد طالبان گفتن که ما عقب نشینی تکتیکی کردیم که بین اینا در داخل شهر و در فاریاب در هر طرف دگیر ما بین که تارمار بسازیم و یک تکتیک جنگی ما بوده همی که یعنی تلفات ما کم شوه و بعدا تلفات از اینا رو ما بیشتر بسازیم. در جنگ پیشروی و پسروی موجود است و بالاخره همه طور شد. واقعا هم وقتی آقای جنرال صاحب دوستم به کابل برگشتن در اونجا فاتحانه و مطبعات و مباحات صورت گرفت و همی کسایی که از مغز و تعقل خود کار نمیگیره صرف با چشم و گوش همه چیز قضاوت میدارن اونا هم تایید کردن و دوستم قهرمان و مبارز و فاتح فاریاب و سمت شمال و شکست دهنده طالبان و دشمن پاکستان قلمداد کردن و بسیار از اونا استقبال صورت گرفت. در حالی که من از این طریق آنچه عرض کردم چند نفر با من یک پرخاشم کردن و از دوستم دفاع می کردن بالاخره همینطور شد. وقتی این کارا صورت گرفت دوستان عزیز از آقای اشرف غنی برای سیکیوریتی گارد و محافظین خود اونا تقاضا کردن و عریضه پیش کردن که من 300 چند نفر محافظ دارم و حالا من یک شخص فاتح هستم و دشمن بیشتر دارم نسبت به سابق. در جنگ با طالبان موفق شدیم بنان بودیجه محافظین ما چند میلیون دلار در ماه یعنی برای از اونا باید معاشات و معکولاتی از اونا از طرف حکومت حواله بگرده. وقتی آقای اشرف غنی عریضه و اینا رو دیدن باز آقای اشرف غنی برای از اونا گفت که بابا ضرور نیست که قدر پول از بودیجه حکومت برای شما برای محافظین شما تادیه شد. آقای دوستم صاحب ما امنیت ملی داریم و اونا اردوی ملی و پلیس موجود است و اونا میشه از شما حفاظت کنه. اونا معاش دارن و از طریق بودیجه حکومت حواله میشه. لازم نیست که علاوه به اونا برای شما برای محافظین شخصی شما پول تادیه شد. آقای دوستم بر رسم احتجاج و سنت دائمی آقای یا عادت آقای دوستم اونا مرور شدن. مثل اون یک طفلی که یک چاکلیت میخواه و کس برایش نتا و آدم یا طفل برای در بام بینشینه یک در برنده فریاد و چیغ و سر بته و ناله را و بالاخره بعد از یک چند ساعتی دوباره برگرده. آقای دوستم هم تا جایی که شنیده شده هر شش ماه بعد اونا قهر میکنن یا مرور میشن گفته پشتونا و میرن آنچه که میخواین کس برشان نسپرد و تقاضای از والا بای گفتن نشد. آقای دوستان باز میرد جوزجان و درمو محل مفشن و جای عیش و ساتیری خود و همو خمر و خمار خود مصروف میشن. یک علتی از او را ایره قلمداد کردن که پول بوده و چون برای محافظینی از اونا بودیجه دولت پول نپرداختن آقای دوستم چون یک قهرمان و فاتح سمت شمال علیه طالبا قرار گرفته بودن و ارزش از اونا بالاتر رفته بود از او سابق بنان اونا قهر کردن. علت دومی از او که بسیار جالب است و او بیشتر میتونه یک عامل عمده باشه و ای که
در امی راستا، در امی موقعی که آقای دوستم به روسیه سفر داشتن و از اونا استقبال شد و اونا تقاضای مهمات جنگی را به افغانستان داشتن، در اینجا جنگ میان ترکیه و روس در سرحدات ترکیه و یعنی برپا شد و سوریه و ترکیه و یک هواپیمای جنگی سوریه را چون در قلمرو ترکا به پرواز آمده بودن او را منهدم ساختن و تیرگی اوضاع سیاسی میان روس و ترکیه باعث شد که دوستم برای شختار آمد از طرف ترکیه که دیگه جای تا بشناس. اگر ما دیده بودیم که به روسا مراجعه کرده بودی و اونجا سفری داشتی، اینجا ما املاک و جایدادی که چیز پولایی را که دزدیدی و به ترکیه نقل دادی هم از او ضبط حکومت خواهد شد و اینجا هم تحت نظاره قرار خواهی گرفت. دوستم وقتی یه اولا شنید دیگه دیدم که بالای کشال شد، گفته بعضی ها آرام در جای خود نشست و به فرمان ترکیه و قهری که از ارگ ریاست جمهوری کرده بودن، این دو عامل یادم غایب ساخت. برای یک سه ماه چهار ماه گم بود و بالاخره امروز برای یک قدرت نمایی و ای که باز سر خود بلند کنه طور معمول دوباره برگشتن و این بار در خوشتیپی ولایت جوزجان جنگ میان طالب و حکومت جریان داره. در اونجا ملیشاهای خود سوق دادن و بلند شدن. بعضی ارشاداتی آقای دوستم داشتن که اگر طالبان چون برای پول می جنگن، ما از پاکستان و حامیان از اونا خواهش میکنیم که اینا را سپورت نکنن و حمایت ندارن. ما هم اون پولا را ده چندی از اون را آقای دوستم گفتن که ما میپردازیم. یکی از کجا این پول میایه و میپردازه؟ چون خود از اونا در این غیابتی که قرار داشت اگلتی از اون هم همی بود که بالای این که برای محافظین از اونا از طرف حکومت جواب رد گفته شده بود، پول پرداخت نشد، برای معاشاتی از اونا یادم به انزوا رفت و این بار ده چندی پول های سرسام آور ماشین جنگی طالبان که اگر قرار است پاکستان و دیگه حامیانی از اونا بپردازن، دیگه آقای دوستم بودیجا داره برای ازی که طالبان را راضی بدارن و میلیون ها دلار را سر جوال آواز کنه و برای از اونا بپردازه و باز اونا آرام شوند، از جنگ دست بسر شوند. این خبر مهم است فرزاد جان، جالب است کلماتی که دوستم استعمال میداره. یکان بار میگیم بعضی ها کردکی گپ میزنن و مردم های روستایی هستن و قشلاق و اینا، مگر امو مردم هم چون به زبان عام قرا و قصبات افغانستان صحبت میکردن، مگر حداقل از لحاظ منطقی بسیار با منطق مردم بودن. بعضی ملکا و خانها و بزرگای قوم حتی وقتی میدیدن سواد کتبی نداشتن، مگر به حد دانشمند بودن، به حد اینا روشن مردم بودن که به بسیار چیزای خرد و ریزی مسائل وقتی تماس میگرفتن میدیدن که بسیار زیرکانه و هوشیارانه حرف زده، با او که با سواد و دکتر و ماستر و عرفان نبودن، مگر از لحاظ خود شناخت اجتماع و مغز سالم و تفکر و روشنی افکار بسیار معضلات میتونستن حل بدارن و عرفای از اونا بسیار وزین بود. به هر حال عرفای دوستم سر به شما بشنوین و بسیار جالب است. آغاز عملیات برای پاکسازی بخش های راه بردی قشتیپه از وجود مخالفان مسلح دولت. فعلا طالب اینجا موجود است، فعلا بالای نورهای امنیتی ضربه میزنه. نزدر ما میجا مقامت کردیم، فضل خود تلفات را ما ندیدیم ولی تلفات سنگینی برای مردم وارد کردیم. یکی از علت های اصلی عملیات سربریدن چهار سرباز و افسر ارتش است که مخالفان مسلح دولت درست در همینجا آنها را سر بریدن. مردمانی که به استقبال نیروهای دولتی برآمدند و از عملکردهای طالبان فراوان شکایت دارند. طالب اینجا ویشور زکات میگرفت، برای مردم نام پخته کرده و میخورد و گروپایش میامد و طالبان همه فرار کردند و این نیروها بدون مقاومت طالبان همه بخشها را به اداره در آوردند. جنگ رای حل نیست، این جنگ نی طالبا با هر
نه و کمک که از بیرون از یاد داخل میشه نمیتونه افغانستان یک حکومت ام اماراتی خدا بسازم. اکنون مخالفان مسلح دولت از راه بردی ترین بخش های قوشتیپه بیرون رانده شدند و راه این بلسوالی باز شده است. مخالفان مسلح دولت از محل هایی که بودن فرار کردند، اما پرسش اساسی این است که آیا این بخش ها همین گونه حفظ خواهند شد و یا یک بار دیگر مخالفان مسلح دولت در مکان های پیشینشان جا خواهند گرفت؟ شریف امیری، طلا نیوز، مرکز ولسوالی قوشتیپه، ولایت جوزجان. خبر جالب است دوستان عزیز، آدم باید تعمق کنه که آدم کجا بود. بایسه معاون رئیس جمهور و کرسی بسیار خطیر در یک وقت اساس تاریخ افغانستان که افغانستان در یک ماتم جنگ و بیامنیتی ها قرار داره، از پاکستان گرفته تا دیگه کشورهای جهانی امیالی دارن در افغانستان و ملت افغانستان در یک تابع داغ نشانده، سرنوشت نامعلوم و در یک حالت بردگی و اشغال به سر میبره. در اینجا معاون اول ریاست جمهوری غایب بودن و بالاخره در یک میدان نبرد و جنگ خودسرانه بیرون میشن. یعنی به حدی خودسری ها در اونجا دیده میشه. دوستان عزیز، که اگر قرار باشه که وظیفه وزارت دفاع یا اردوی یا امنیت ملی افغانستان می باشه که علیه بغاوت و جنگ و شورش و مخالفین در جنگ قرار بگیرن، خو یک وزارتی هست در اونجا $5 بیلیون بودجه مصرف میشه برای اردوی یا نیروی امنیتی افغانستان. وظیفه از اونا بوده و بنابر تقسیم وظایف یک حکومت، وزارت دفاع باید دفاع بداره و امور دفاعی را پلیس یا امنیت و وزارت دفاع باید به دوش داشته باشه. در اینجا معاون اول رئیس جمهوری افغانستان خودسرانه گاهی به فاریاب لشکرکشی میداره و گاهی در جوزجان با طالب در جنگ میشه و اخطار میته و پالیسی افغانستان اعلان میداره و ای که 10 برابر پول برای طالب میپردازه و یرفا شنیده میشه. به حد انرژی در افغانستان فعلا موجود است و حکومت به کلی شاریده، باید کالبودی از این حکومت باید دفن کنند و اشرف غنی باید خجالت بکشه که معاونی از اونا، معاونی اول از اونا بدون استیزان حکومت از یک طرف نشست چهار جانبه و با طالب و اونا را دعوت میدارن به یک میز مذاکره و از جانب معاونی اول از اونا بعد از یک انزوا و دوری و غیابت بالاخره در یک محل با ملیشه های خود حضور میرسانه و به مطبوعات ظاهر میشه و مطبوعات هم تروم دوستم و اینا را در دست داره. یک بار در این مسئله قندوز طالبا اختار دادن به این طلو، اگر از این تبلیغات یک جانبه دست به سر نشوند به جزای اعمال خود میرسند، که همه طورم شدن و گلم غم در خانی همه مامورین تلویزیون طلو هموار گردید و راستی غم و غصه از او به ما هم رسید. امروز باز هم در اونجا اخبار یک جانبه را و با دوستم در یک خط قرار دارن و راپورهای آنچه دوستم برای از اینا میگن او را بیرون میکشه و ای که طالب چی گفته، طوری که طالب اینجا یگان ایمیل برای همه میفرسته و برای ما هم که حرفا دروغ است و حال هم ملیشاهای دوستم در اونجا نفوذ نکرده و طالبا حاکمیت داره و اینا رو باز هم تارمار میسازیم. و شما میدانید دوستان عزیز که همه کارهای دوستم و دیگران و سایر اراکین دولت افغانستان نمایشی بوده. برای وطن هیچ کس بینی خودم خون نمیسازه و خود در خطر قرار نمیده مگر اینکه یک امتیازی را باید برداره. آقای جنرال دوستم هم این بار هم تو که در فاریاب برای یک امتیازگیری بیرون شدن، این بار در خوشتیپه ولایت جوزجان هم به این منوال بوده
و شما میدانین که هر یکی از اینا حامیان بیرونی دارن. حامی جنرال دوستم هم روسیه بوده و هم ترکیه و ترکا گماشتگی یا یکی از گماشتگان یعنی حکومت ترکیه در افغانستان آقای دوستم شمرده میشه و حمایت میداره و در وقتی که آقای دوستم هم میخواستن بازداشت کنن در کابل هم پرخاشی که میان اکبربای اونا پیش شد و آقای جبار ثابت بر ما گفت که اونا رو میخواستیم زندانی بسازیم و باز آقای عامد کرزی میگه تلفن زد که غرض نگی که ترکا ما رو دیوانه ساخت و صاحب تلفن آمد و حتی اطلاف بین المللی برای ما تلفن زد که دوستم غرض نگیرین. دیگه وقتی تو حامیان بیرونی اینا دارن هر کدامی از اونا یقینا در اینجا هم دوستان عزیز از تالقان فاریاب وقتی دوستم دوباره برگشت به کابل بسیاری ولسوالی های فاریاب باز به دست طالبان افتادن ولی هم سراسری فاریاب در دست طالب است و حکومت قدر رول نداره. در جوزجان هم آهسته آهسته پیشروی و پسروی طالب و دوستم بالاخره باز دوستم دیدی که فرار کرد به تاجیکستان یا ترکیه از دست یک چند نفر طالبی که امروز آقا بیرون میشه و حرفایی که از زبانی از اونا شنیده شد. مگر این که چرا اینطور یک مقام بالا رتبه افغانستان که باید در ارگ قرار میگرفتن امروز با یک چند نفر طالب در پرخاش قرار دارن سوال برانگیز است. باید افغانای ما بالای این مسئله تبصره های خود داشته باشند. پروگرام لایو است میشه، شما دوستان عزیز تلفن بزنین و نظریاتتان در این راستا بیان بدارین، افاقی آنچه در قبال مسائل افغانستان برای مصالح افغانستان یعنی فکر میکنین جریانات با پیش میره، افاقی بین صحبت بدارین. اگر آقای دوستم برای دفاع از مردم افغانستان برخیستن و برحق هستن بیاین تحلیل و تفسیر بدارین، و اگر وارونه و اخفالگرانه و برای فریب مردم ظاهر میشن و شکل شعاری را دارن و اولادای خود در تانکای همونطور ضد مرمی با خود میبره و فیلم برداری میکنه، او را هم باید بدانین که یک نفر چی میگه خرسوار زیر ریش هر یکی تیر نشون. همون واقعیت های افغانستان لطفاً از این طریق که آزادی بیان و کلام دارین بیان بدارین. خبر دومی ما دوستان عزیز، البته بعضی مقرری های در محول کابینه صورت گرفته که البته وزیر داخلی افغانستان آقای نورالحق علومی که یک سال در ظهور حکومت دو سری آقای عبدالله و آقای اشرف غنی اونا وزیر داخله گماشته شدن و در امو بخش ورسده که میان آقای عبدالله و آقای اشرف غنی صورت میگیره، از جانب آقای عبدالله اونا معرفی شده بودن گویا یعنی گماشتی ارگان یا بخش حکومت آقای عبدالله بودن و بالاخره اونا از کار کنار رفتن یا ای که استعفا دادن و ای که اونا را مستعفی ساختن. بالاخره آقای نورالحق علومی که البته سوابق نورالحق علومی را شما میدانین دوستان عزیز، حاجت به بیان هم نیست، پرچمی دو آتیشه و بیاناتی از اونا را در مرگ ببرک کارمل البته در یک جلسه یا گردهمایی که محفل دعایه نبوده درود و نمیدانم هورا مورا در آلمان با سخنگوی همون محفل برای تشریح شخصیت ببرک کارمل آقای علومی را گماشته بودن و همون ترانه سرایی را که آقای نورالحق علومی می داشتن او را همه باید بیاد داشته باشن. اونا برای یک سال وزیر یا بیشتر وزیر داخلی افغانستان بودن، بالاخره به هالند سفیر مقرر شدن و جای از اونا تاج محمد جاهد وزیر امور داخله معرفی شدن که البته به شورای افغانستان معرفی خواهد شدن، معول خواهد شد تا رأی اعتماد از اونجا ببره که به گمان اغلب برقدر پول بیشتر به وکلا داده شد و به حیث رشوت طور معمول باز امور سه هم اگذارن
و شورا هم چندان شورایی نیست، بیچاره مردم افغانستان نه نماینده بر حق دارن و نه کسی از اینا دفاع بدارن. یک شورای ساختگی و لوی جرگی ساختگی، سنای ساختگی دارن، یعنی اونجا رای مردم به اونا کسی رای نسپرده. و علاوتاً شورا و دو کانگریس افغانستان بگویم در مجموع عمر خود خورده و دور از اونا گذشته، باید از سر رای گیری میشد و بنابرای که کمیسیون انتخابات کمیسیون متقلب و بیکفایت است و ارگان باید تغییر کنه و اصلاحات به او هم خبرهای داغ افغانستان است. و بنابر او دلایل، یعنی انتخابات شوراها و شوراهای ولایتی و ولسوالی ها و اینا همه به تعویق افتادن، به جای خود هستن. حتی مقرری های عام افغانستان صورت نگرفته، ولی ها سرپرست و اینوان حکومت شاید 5 سال عمر خود بخوره و تمام شد و باز هم یک حکومت سرپرست ختم خواهد شد که در جهان باز هم همینطور که حکومت دوسره وجود نداشت، نظیر نداشت، همینطور دوستان عزیز یک حکومتی که تا آخرین روز خود، یعنی نکه ارگان خود تعیین نداره و ولی ها و قاضی ها و اینوان اما سرپرست به حالت سرپرست به سر ببرن، امی حکومت شاید یک مثال برای جهانیان قائم بداره. همینطور که در تقلب و در عقب ماندگی و وطن فروشی شهره جهانیان گردیدیم، اینجا هم خواهد بود. به هر حال فرید حمیدی نامزد لوید سارنوال گماشته شدن دوستان عزیز و آقای تاج محمد که وزیر امور داخله تازه از طرف حکومت افغانستان آقای اشرف غنی معرفی گردیدن و اونا به شورا معرفی میشن. اونا در رئیس امنیت بودن در هرات و یکی از برادرای پنشیری ما هستند که تا جایی که ما شنیدم اونا هم از طرف آقای دکتر صاحب عبدالله معرفی شدن، چون با اونا در یک ارگان و در همی شورای نظار از افراد برجسته از اینا و چی میگه عبدیده شورای نظار هستن و در مزدوری و بردگی بسیار لایق هم هستن. و ایوب سالنگی بورم او بیچارگه کم برداشتن، نمیدانم سرنوشت از او چی میشه، و بچه غریب ای طرف دوید او را هم برداشتن. و داخل باز بسیار تشکری میکرد و بسیار با لذت یاد میکرد که دوستان جهانی ما که تا این دم از ما حفاظت کردن و ما را نوازش کردن، از اونا تشکری میکنیم و اظهار امتنان داریم. یک صفحه که ورقه که کسی برشان نوشته بود، چون یا اکثر از اینا بیسواد هستن، در جنگ بزرگ شدن، اما جنگ و تخاصم و دروغ و فریب و اینا را در امو ارگان آموختن، دیگه کنم چیزی را نمیدانن. باید از چی میگه دامان یک کسی قائم بیگیرن تا زندگیشان حمل شود، در غیر از او خود از اونا خود مختار کفایت امرار حیات خود هم ندارن. این خبر هم مهم از فرزاد جان مقرری های افغانستان میشنویم. باز در قبال عظیم میخواییم تبصره های شما رو بشنویم. دوستان عزیز هم چنان بعضی مهاجرین از آلمان دوباره برگشتن، داستان های بسیار دلخراشی داشتن و در افغانستان هم سرتکانی داشتن که ما را دوباره برگشتاندن در افغانستان و در اینجا برای ما نه لب نانی هست و نه کاری هست و نه یک سرپناهی هستن، ای چیال هست. و یک آقا خو گفت اگر در آلمان نشد ما یک جای دیگر میرم. و همه تو در ولایت هلمند باز هم اردوی امریکا یا ناتو سر و کلیشان معلوم شد، چند صد نفری از اونا برای حمایه اردوی افغانستان در روسا ها چون توان مقابله را با طالب اردوی افغانستان ندارن، بادارایشان اونجا پیاده شدن تا اونا را هم آموزش بتن و هم تفنگ به دستشان بتن و هم به جنگ سوخ بتن که برین که طالب می آو طالب را بکشن، باز طالب شما را می کشن. یعنی در اون جایی که کمه که تنگ می آین باز اینا را می آین و اونجا تیله می کنن و باز پس اینا عقب می رن. یعنی نمیگذاره که جنگ خاموش شوه. این نشست های چهار جانبه رنگ خود خورد، دیگه هیچ جا نداره. اینجا وقتی دوستم یرفا را زد و دیروز آقای اتمر مشاور امنیتی اشرف غنی حرفای زدن که
ای فرصت باز از بین میره و برای هر وقت نیست و زود بدوین و طالبا از این فرصت استفاده بدارین، در غیر از او دروازه مسدود میشه و چیزا را گفتن. بسیار جالب بود، میگدم و خانی شاه هیچ خبر نداره و خانی عروس دنگ و دول و ریسابه برای انداختن اینا. برای ما جالب بود، دوستان عزیز و عقل قاصر ما میره کار میتم و اخباری را که تعقیب میدارم و اوضاع افغانستان از سالهای مدید میدانم و فریبکاری از اینا را و درون علا علومی را سفیر بساز و فلانی را وزیر داخله بساز، هیچ معنا نداره در یک حکومتی که اشغالی است و به دست دگاه تقدیری از او سرنوشتی از او رقم زده میشه. نمیدانم وزیر داخله چی معنا داره اگر علومی نبود، یک برده دیگه خودم میگذارن. حکومت هیچ کار نمیکنه، فلج یک حکومت است، فقید اداره هست، کفایت کاری قطعا نداره. و همی آدم هم میگن که تاج محمد جاهد جزی که از ولایت پنشیر و منصوب است به همی قماش جمعیت و شورای نظار، دیگه هیچ کیف و کانی نداره. او را آوردن بایسی سر نامزد وزیر داخله، که البته یقیناً وزیر داخله میشن چون در شورای افغانستان هم اونا به دل خود نیستن، به اختیار خود اگر یک بار نبود بار دوم او را میپذیرن بالای از اونا، خصوصا که پایه از اونا شورای نظار باشه. به هر حال دوستان عزیزی، خبر جالب است. بزرگی در رهبری وزارت امور داخله آورد و نیز نامزد لوی سارنوالی را معرفی کرد. سرانجام پس از نزدیک به 2 سال از ایجاد حکومت وحدت ملی، رئیس جمهور غنی محمد فرید امیدی را به حیث نامزد لوی سارنوالی معرفی کرد. محمد فرید امیدی در سال 1346 هجری خورشیدی در ولایت ننگرهار چشم به جهان گشود. محمد فرید امیدی معاون کنونی کمیسیون مستقل حقوق بشر است. آقای امیدی با 15 سال سابقه کاری در عرصه های حقوقی و قضایی، دارای مدرک لسانس علوم جنایی از اکادمی پلیس، لسانس حقوق و علوم سیاسی از دانشگاه کابل و همچنان مدرک ماستری در بخش حقوق جزا از دانشگاه آزاد اسلامی و فوق لسانس در رشته اداری عامه از دانشگاه هاروارد امریکا می باشد. در همین حال رئیس جمهور در فرمانهای جداگانه جنرال تاج محمد جاهد را به عنوان نامزد وزیر وزارت امور داخله اعلام کرد و نیز عبدالرحمن رحمان را به حیث معین ارشد امنیتی وزارت امور داخله گماشت. بدون حمایت حلقه استخباراتی آیسای دشمن ما هیچ نیست، جا دارد که از حمایت بی‌دریغ و سخاوتمندانه جامعه جهانی که در سخت‌ترین حالات در پهلوی مردم افغانستان قرار گرفتند ابراز سپاس نموده و تداوم این همکاری ها را برای تامین امنیت و ثبات آینده افغانستان مطالبه نمایم. دی دینی او ملی رسالت له هدینا په بریالي ډول ووزم او د خپلو مشرانو اعتماد وساتلی شم. دگر جنرال تاج محمد جاهد در سال 1344 هجری خورشیدی در ولایت پنجشیر به دنیا آمده است. پس از پایان دوره بکالوریا تحصیلات عالیش را در کالج پشاور تا درجه معاون دکتری و پس از آن در دانشگاه عربی تا سویه لسانس به پایان رسانده است و نیز فوق لسانس نظامی است. این جنرال ارتش کشور در دوره مقاومت نیز فعالیت داشته است و پس از آن در پست های فرمانده لوا، فرمانده فرقه و قول اردو کار کرده است و 22 سال تجربه کاری در بخش نظامی دارد. سرپاسوال عبدالرحمن رحمان در سال 1336 هجری خورشیدی در شهر کابل زاده شده است و در سال 1974 میلادی از اکادمی پلیس فارغ شده است و در بخش های گوناگون وزارت امور داخله به معین ارشد امنیتی، فرمانده زون 101 آسمایی، فرمانده پلیس مرزی، فرمانده پلیس میدان هوایی کابل و فرمانده گارنیزیون کار کرده است. افزون بر این رئیس جمهور نورالحق علومی وزیر پیشین وزارت امور داخله را به عنوان سفیر افغانستان در هلند گماشته است. جنرال علومی بیشتر از یک سال گذشته به حیث وزیر امور داخله کار کرده است. رئیس جمهور وزارت دولت در امور پارلمانی را موظف ساخته است تا نامزد وزارت امور داخله و لوی سارنوالی را برای به دست آوردن رأی اعتماد به مجلس نمایندگان معرفی کند. دوستان عزیز، بسیار جالب است آنچه شنیدین. مقرری ها را که تاج محمد جاهد وزیر امور داخله گماشته شدند و آقای جنرال علومی سفیر،
یک کدام تفاوتی در حال مردم افغانستان خواهد داشت یا نه. یک فکایی چون این پروگرام ما یکان بار تکراری هم میشه، بعضی هم میگن واقعا سیاست تکراری شده و واقعا چون حوادث به می ترتیب به پیش میره و ما مجبور روند حوادث افغانستان به تحلیل و ارزیابی بگیریم، گاهی میشه که فرزند دوستم چندین بار قضیه دوستم تکرار میشه. این مسئله نو آنچه اونا میگن ارتباط میگیره با گذشته ها و کنه های ایشان، باید او را هم ارزیابی بداریم تا آنچه امروز میگوین با او تماس گرفته شود. شاید برای بعضی ها تکراری باشه، مگر موضوع بسیار گرم و مهمه. حتی جهان در حلقه سیاست خارجی پاکستان و امریکا، 46 کشور جهان یا بیشتر چون در افغانستان سرمایه گذاری کردن، افغانستان یک نکته سرخ است که قلب سیاست اونا را میزنه. بنان برای ما افغان ها شاید یکمه که یعنی تکرار شده باشه، مگر تکرار نیست. حوادث هر روز پدیده های نو و جدید رو نما میشه و بسیار مهم است سرنوشت افغانستان در اینجا تکیه زده. برای بعضی ها شاید ترانه و ساز و سریال بسیار مهم باشه، اونا هم امور تحقیق بدارن، مگر سیاست افغانستان چون طبیعت همی پروگرام همی طور است که او کسایی که میاندیشن برای افغانستان و بنده خودم در این راستا میخوایم ارزیابی بدارم اوضاع افغانستان، آنچه حقایق افغانستان هست بسیار با جرات، بسیار با متانت، ایمانداری، به حیث یک ثواب، به حیث یک جهاد، به حیث یک راستگویی، واقعیتگویی را ما وقتی زبان میگوشایم، ما ای را از خداوند لایزال ارزو دارم که در این راستا مرا ثواب و پاداش نصیب بداره. میگه هر کسی که دلش، ایمانش متجلی میشه در راه خداوند، او ثواب داره. آنچه به زبان او را ابراز میداره و نوزه بیشتر مکافات میگیره، چون با جرأت میگه و ابراز میداره و مردم روشن میداره. امی پروگرام، پروگرام ثوابی شما هست و شما هم بارها تقاضا کردیم اگر بینی که نابینا و چاست، اگر خاموش نشینی خطاست. به او بنا همطور ما میبینم این پروگرام که پروگرام بسیار سالم و روشنگران است و حیثیت یک جهاد علیه دروغ های از اینا داره و ما هم توانی از امیر داریم که ایره بیان بداریم. به هر حال همه طور است دوستان عزیز، آقای تاج محمد، فرید امیدی، همه کسانی که یک وقت در جلوی ارگ ریاست پادشاهی فریاد می زدن و الازرت به فحش و ناسزا می گرفتن و مظاهره می کردن، امی علومی یکی از بزرگای امی پرچم و خلق و اینا بودن با برادرانشان پرچمه دو آتشه. امروز عجیب دنیایی است که اینا، اکثر از اینا در حال این که کشور با سیستم غربی و فیودالیزم و نبیدم سرمایه گذارداری و اینا است، یکی از اعضای کشورهای غرب شمرده میشه، در اونجا پناه بردن و بیغم در شاکاسی از اونا زده رایستن. در اونجا یعنی با پدر بزرگ و مادر بزرگی از اینا که سوگند یاد میکردن به لینین بزرگ و شوروی بزرگ و اینا، اونا حتی اینا را راه ندادن، دوباره آمدن بی شرمانه در لخک در این و آن در این طرف جهان در برای غربی ها پناه بردن. یقدر بی پرنسیپ اینا مردم اینا را ما میدانم. علومی یکی از اونا بود که در حالین به سر میبرد و در کابل مظاهره را سر میداد زده پاچه. امروز خود از این وزیر داخله بود و همی ارگان پرچم و خلق دوران خود گذاشتن دن، اینا خود در یک اقتدار قرار داشتن و بالاخره علومی که زیر سایه دیگاه باید را برند مزدوران شوروی و مزدوران چی میگه استعمار سیاه غرب به یک حساب که اینا خطاب میکردن، باز برای یک فرصت دیگه هم مساعد شد که وزیر داخله. مگر دیدیم که قدر بی کفایت بود در امو افغانستان، روز به روز امنیت از بین رفت. خانم در درون خود کابل در گرفت، زیر موتر شد، بی امنیتی بیداد میکنه. یادم باز هم ناکام بود، ناموفق بود. امروز زیر خود امی بادارانی از اینا که اینا رو به رئیس وزیر داخله معرفی داشتن، امروز اونا رو سفیر هالند مقرر کردن که گویا در اونجا شاید یادم بسیار موفق باشه. به هر حال هر کدام از اینا را باید به ارزیابی بگیریم. گذشته های ارزیابی بسیار مهم است، لازم است که یاد دهانی شوه.
و اگر از سیاست گوشه میشن و میرن در یک انزوا بس میکنن، باز ما هم غرض نداریم دوستان عزیز. بنابراین همه تو یک حالت هست و ما اینجا یک چی آقای علومی را بسیار جالب بود برای ما که او در یک محفل استاده بودن، او را شاید بعد از اعلانات آقای فرزادجان او را بتانه روی صفحه تلویزیون قرار بده. جالب است. میخوایم تا این دم از شما بشنویم. و دو خبر مهم دیگه هم بود که برگشت دوباره مهاجرین از آلمان و دیگه کشورهای کسراسیما افغانستان به قصد یک نامعلوم ترک گفتن، چند نفری از اونا برگشتن، وعده‌ای که آقای اشرف غنی برای از اونا سپرده بودن و مکرر از رسانه ها و القوم رسانه های داخلی میشنیدیم که دوباره برگردن و اشتباه کردن و در اونجا کسی پرداختی از اینا را نمیداره و بیاین و بلیاز خدا برگردین، حالی برگشتن با امون لباس در یک سرما در یک حالت بی سرنوشتی در اینجا اونجا. یکی گفت ما بیادر اگر نشد آلمان ما یک طرف دیگه میرون، بیادر در اینجا خونه میتان. بله سلام علیکم سم. الو سلام. بله سلام علیکم سم. ببخشید آقای خطاب، من از جوایش همینسون باشم هستم. بفرمایید سم. بفرم میشنویم صدایتان. چقدر خوش هستم که اولین بار به شما، اولین بار نیست کنم تا اینی که من انتظار داشتم و اولین زنگ و اولین تصر شما را باشم. اولین لاین هم شما به شما یک یقیدی همچه اولانی دارم. خب درست، تشکر. بعد تلویزیون شما همچنان وضعیت تاریخ رو یخواد بلیس که وقت سوی میشه. بله آفرین، او رو نگردین، لطف میکنین. محبتتان ما هم از شما تشکر میکنم، روی تانم میبوسم، تشکر. باید باشیم، قربان شما، قربان شما، سلامت باشیم. این تقریبه مقرره رو در سیش فکر نمیکنم، برای که کنشم که بازیان مثال زد تقسیم علاقه کست نمیخوام کستری میکنم و شکر نه هست که کل یک باسر ایش صورت نمیکنم راست مطلب نگر چی خب یک مطلب تخنیکی هم وجود داره رو برتر نگر خود افتار دیم و شما در این چیش تغییر هم نمیدیم همین من شما را منطقه به آنلاین سالای شما نمیداشت آنلاین شما را از طریق تلفون نمیشنم. شما در کجا تشریف داره؟ نجیب جان در کجا؟ و خوش هم دارم ام تلویزی شما خوشم شخص شخص خود شما به این دوستان این یه لبنان واقعی هستیم. همه خیلی کوتاه. قربان چم اینجا در خود سایت پیام افغان تیوی دات کام داخل شوین صاحب، اونجا پروگرام لایو و سمیال این صدا را صفا سطور ما میشنوم. صحیح. ببینین نه در روی صفحه تلویزیون را یادداشت کنین، www.payamafghantv.com داخل شوین. یعنی میال ما میدیدم سب صدا بسیار مقبول گیره. نه لایو میریم. نجیب جان وقت ازایی میکنی قند باز دگه تو کار آگه میکنی قربان چون تشکر قربان شما سم. من شما رو بسیار زیاد اعتماد دارم که جورنالیستی بسیار خوب هستم. بطور در رابطه با افغانستان من بسیار کوتاه صحبت میکنم. بفرمایید. این هسته که باور بکنین تقریبا در مثلا وجود داره بده که موسیقی کسی فرمایش میده که پول میده. این یک شورای خارجی نمیده یک شیشی هست که کسی موسیقی نمیده در حالا افغانستان نمیده. آره این با وقتی که موسیقی فرمایش میده رقص متمرکز میکنی. آفرین آفرین. از خاطر من میگم که امروز همه یکوار به دست قدرت های بزرگ است. آفرین. قدرت های بزرگ ما نمیفهمم که چی میکنن و نمیفهمم که باور بکنم نه پولی و نمیفهمی که نه مقاشی و نه یک ازدار برطن میکنم. بسیار جالب است برسونه هیچ نشنیدیم برطن میگم. بفرمون
یک رئیس جمهوری است که از طرف آمریکا مقرر شده بود در گرجستان به نام ساکاشویلی. او در آمریکا تأسیس کرد کنگره ها. ما کوتاه صحبت میکنم. او در مجلس ششتم که در مقابل تمام ملیت خود ششتم نکتاری خود را دندان میکند. دندان میکنم. این آدم اول میخواد که امریکا میخواد که این آدم رئیس جمهور اوکراین میسازه. میسازه میره. اون خاطر شما هم پلانی هم از هم گره نکنیم. نه شما گره کنیم نه من پلان میکنیم. اون آدم سوالی مقصی هست. شاید یک روزی اون خواهر خواهر نکتر نبر بازه نکتر باز خواب دندانم خواب کن. اون خاطر هر کار که میشه در این کوریه زمینیان یعنی از طریق عرق از طریق این گروپ 300 میشه. شما گروپ 300 هم میخوانیم 300 من میخوانیم برای این انترنت و کنمی واضح هستن. این ما شما فقط ملیشه هستیم ولی همه ترست و چرا دیدیم همدانه شما اونش چرا نشد کلمانی غارت کردن لاجورد و زمان در افغانستان هر چیز افغانستان کشیده شد. شما میخونید چون در افغانستان آزاد وجود داشت او را مطارا کشیدن آگب کشال میشه نجیب جان. آگب دیگه طرف ها میره بازی اینو پنج دقیقه از جور شد. تشکر. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. الو بله سلام علیکم. الو بله سلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته. وعلیکم السلام. ستاره مس ختاس مبارک و سمدا اجر و ثواب دین بس و رسار متعال د بشپې ورو دلتن سي سهار سي افغانستان کې توصل ها و خلق جتا د اسلامي او د حقایق ورو فیسبوک ته خلق واچوي توصل ها و خلق د دعاګانې او اجرونو زنده باد د لیک هم د اجر دین بس او بل ختاس مبارک یو دوه خبره د وزیر اشاره وکم د الله زړه کا شي کو سي اتمر کمونیست راول او په دې کابل کې جې کې اې زمونږ د افغانستان برخلیک بل سوریا سره ورته د کبنۍ او بل دا د کمونیست خو ویلې د فیسبوک کې هر جای نشته کړي ډېره ګیله یې کړې له کابل سې ویلې څنه مې د رحمت الله نبی سې دلم تنګ آمده او یا خدا شیشه دلم زیر سنګ آمده. دی مو دا خبرې کې زه خپل کار چاته اشرف غني او عبدالله خود سرته نه پرېښودم. دا خو هېڅ نتیجې نه ورکي. نور د وخت نه نیسم د کلاشینکو باره کښې درنه پوښتنه کول دوی خو پاکستان د طالبان د پیغورو کوي له شوروي نه دوی وسلې راوړې چې مونږ برخلیک به د سوریه په شان سي که نه نور د مبارک وخت نه نیسم. سلام علیکم. و خو دسته چې څورته وایي و هغه اوړه څوک چلمدوي بیا تناره کې هر شی چې زړه سي هغه کې وړه ډوډۍ پخوي لویه پخوي غوړي زیات کوي بوره یې زیاتوي د هغه په لاس کښې ده. تغاره د امریکا په لاس کښې ده. دا چې په دې تناره کې چې خپله اور لړونه هم د ده په لاس کښې ده اور هم د ده په لاس کښې ده تنور هم د ده ده اوړه هم د ده دي لمده کړې هم همدوی دي کلچه وایي وروره درته دستکۍ غټه ډوډۍ وړه ډوډۍ هر شی چې زړه یې درته وایي خپل تنور یې ده وروره. دا چې اتمر خو خودسرانه یو کار نشي کولی خو ګوډاګۍ ده د همدغو هلته ډېرې پیسې مصرف شوي مسلط امریکا په اوضا باندې مسلطه ده ناتو مسلط دي دا هغه یو څو هغې خوسې کړي دي چې بلا چې کوي یو تشکري کوي یو میز د مدور کې ګردي میز کې را ځي زره په قاري یو بل هغه کوي همدغه غوغا یې جوړه کړې ده. دغه خپله فلمونه چې تاسې وګوري یو فلم کې ګوري چې یو سړی دغه هلته تیز روان ده او صاحب یو خوله یې په سر ده همغه ته هم پیسې ورکړي دي په فلم کې هغه ته اکسټراز وایي لا خوا ګوري چې یو دوه نفره دي یو دوه حیوانانو ماشومانو سره دي را تېرېږي هغو ته هم پیسې ورکړي فلم کې راوړی. ته فکر کوي چې دا فلم چې جوړوي څنګ کې خلک روان دي یا دا بازار کې چې ګڼه ګوڼه کله چې ځینې جویه کې ګوري فلمو کې هغه غونډه د فلم کمپنۍ راټول کړي پیسې ورکړي دي داسې غیره سړی هلته تاسې نه وینئ. یا فرضاً هغه د فلم هلک چې په یو جلکۍ ورمین ده هغه ته هم پیسې ورکوي بچې فلم ده ورور جلۍ هم معاش خوري. دغه د افغانستان موضوع هم په مجموع کې تاسې وګورئ هغه هندي فلم ده وروره چې هر یو معاش خوري
دلته د غیره سړی له حلقې نه تاسو د باندې نه سي کتلی سناریو نوشته سوی سکریپت نوشته سوی خلک تعین سوي دي په همغه چوکاټ کې همغه سکریپت کې په همغه چوکاټ د همغه فلم په داستان کې باید دوی کار وکړي دا غیره خلک چې فلم ګوري د هغه نابلده سړي شادګل یو سړی و ساده پیاده له اطرافو راغلي و ډېر ښه فلم و ما لیدلی و د کونډې زوی د کونډې زوی بیچاره خو بلد نه و د سینما ته لاړ چې ګوري هلته جنګ ده وصاحب یو سړی راغی یو بل سړی ووایي بدماشان دلته دای په قار شو صاحب د هغې څپلۍ راوویسته وصاحب وار یې وکړ چې سړی مل کا په لحاظ د خدای ورمنډه کوي تاسې دا زموږ خلک هم دا د افغانستان په حالاتو کې یا د کونډې زوی غوندې یا شادګل غوندې یو حالت موږ ته خلکو را پېښ کړی هل دا چې دا فلم جوړ شوی غونډ شیان جوړ شوي دي موږ دلته ورته په قار شو غمګین شو خوشحاله شو خوشبینه شو دا دوستم هم په همدغه سکریپت د فلم د افغانستان کې د یا دا څه بلا و د علومي و نه پوهېږم دا اشرف غني و د حامد کرزی دا غونډه دي هغې فلم هغې دي د افغانستان د فلم دا فلم خرڅوي په هغې کې ګټې دي اوس دا د افغانستان له حالاتو طبیعي ذخایر غونډې امریکا په لاس کې دي اوس وخت بخش ورته سوی ده دوی وخت لیدلی دوی خو ډېر لایقه خلک دي همداسې چې د ماین درته معلوموي چې چېرته ده طلا دې معلوموي لیتیم دې معلوموي ذخایر دې معلوموي د خپله قاچاق د مواد مخدر هېڅ امکان نه لري غونډه زه به یې همداسې ټینګه نیولې ده هېڅوک څه نه وایي چې دغه ولې داسې ده د قاچاق مواد مخدر افغانستان کې څوک غنم دومره نه کوي چې دغه مخدره مواد کرل کېږي چېرته ځي دا خو د باندې ځي او څوک یې اخلي که نه پیسې ورته ورکوي دا خو دا د امریکا د سرک خلک خو یې نه اخلي دا خو د وادو په سویه باندې دا راوځي له افغانستان ګټې دي په افغانستان کې وروره دا یو جنګ و که جنګ نه هم ځان ګوښه کړی ده صاحب طالبانو سره همدغه بیچاره د افغانان یې ورته هغې کړي دي جیره ورته ورکوي چې ورسه یې جنګ وکړي لکه چرګانو ته به یې څه نواله ورکوله بیا به یې په جنګ اچول دا طالب ته هم نواله ورکوي حکومت د افغانستان هم نه پوهېږم چې یو لکو څو زره اردو ده پنځه نوي زره قلمداد کړي په هغې کې بیا پنځه ویشت زره بیخي ورک دي وایي د هغو پیسې نور خلک پټوي امریکا هم پوهېږي چې امریکا کې افغانستان کې کرپشن فساد دا موجود ده مګر هغوی قصدا غواړي چې د فساد زیات شي دا خلک په د پیسه خوریو عادت وکړي په غلا عادت وکړي کله چې په غلا عادت وکړي په شوکونه عادت وکړي بیا هغوی تسلیمیږي همدغو شرایطو ته دغه شرایط چا جوړ کړي دي امریکا جوړ کړي دي نو کله چې همدغه شرایط د دوی دلخواه شي دغه اثارت د دوی په ګټه وي دا غلاوي د دوی په ګټه وي او چا چې دا حالت راوستی ده دا جریان یې راوستی هغوی ته بیا ډېر احترام کوي هغوی نه بودن دغه شرایط له منځه ځي کله چې دا شرایط له منځه ځي نو هماغه خلکو ته وایي چې په لحاظ د خدای مزه یې کړي بیا دا خو ګډوډي کېږي بیا ماته څوک دومره روپۍ راکوي بیا ماته څوک دا مقام راکوي بیا زه څنګه دا قدرت وساتم خو یې تا له خاطره ده چې زه داسې یو لوی سړی د رانه جوړ کړی دی تا له خاطره ده چې دومره پیسې ما جب کې ولوېدې او امریکا هم همدغه یو څو بیلیونه ډالره اچولي دي چې د افغانستان خلک ارامه کړي دا څوک چې مسلط دي هغه کرپټ فاسد وطن فروشه خلک یې اچولي دي هغه نادانه خلک سر یې حاکم کړي دي د چرچل خبره دلته هم د اتمر متمر دا غون په د سناریو فلم د افغانستان کې دوی موجود دي دوستان عزیز ما سراغ یک وقفه و بعدا برمیگردیم بعضی کلیپ های هم ما دارم و بحث ما جالب است متوجه ای که ما میبینم و انعکاس صحبت بنده و صحبت آزاد بعضی افغان های دلسوز ما چرا جالب است برای افغان ها و با زور آقای شفیع نبیار صاحب لطف میکنن یا همکار مهربان ما هستن بعضی کلیپ های برنامه سخن اوریان در فیسبوک قیچی میکنن برای 5 دقیقه 6 دقیقه او را باز هر یکی شیر میکنه و صدها هزار آدم میبینه و میشنه و لذت میبره حقایق افغانستان ما بیان میداره و این سرنوشت ساز یک پروگرام است حقایق افغانستان چه هست او را بیان میداره این نماینده طلوع نیست که اونو بچگه کروان کنه و سب یک طرف را پور بته و که الان دوستم جنرال برام و دو آفرین و شاه باسون و زد و کند و طالبا گریختن اینجا مو از اون درون حقایق افغانستان بریتان میکشون میگم ببینن بیادر خواهرین بیربان ما اگر ما نبودم هم بازی را فراموش نکنین که
حقایق افغانستان این تو چیزها هست و شما هم آزاد بیان کنین وطنتان است و فریضه افغان بالای شما هست و کسایی که در حالت بسیار زاری به سر میبرن و کسی ندارن که از اونا دفاع کنن بیاین شما مدافع از اونا شما باشین و حق بگوین لطفاً با ما باشین انشاءالله برمیگرد یک بار دیگه تلویزیون پیام افغان و بازار پیام افغان با یک ابتکار بسیار تازه و جدید در خدمت شما خانواده های عزیز و خصوصاً کسایی که سنشان زیاد است و کسایی که نتانستن در این مدتی که در امریکا یا اروپا تشریف دارن با کمپیوتر آشنایی کامل پیدا کرده باشن چشمتان روشن مبارک امروز تلویزیون پیام افغان و بازار پیام افغان سی‌دی های آموزش کمپیوتر در خدمت شما با خانواده های عزیز قرار میده کمپیوتر امروز چشم و گوش انسان ها شده یعنی شما وقتی که آشنایی با کمپیوتر داشته باشین شما میتونین که یک معلم خوبی را و یک راهنما را که تیتان همیش دارین حالا آزا توصیه ما برای شما خانواده های عزیز بخصوص به شما کلان سال های عزیز ما به تلفن بازار پیام افغان زنگ بزنین البته نمره تلفن همه شما دارین 818-884-7018 و با یک قیمت خوب این سی دی های آموزش کمپیوتر از تلویزیون پیام افغان خریداری کنید. شرکت صرافی مایوان دارای لسانس و اعتبارنامه از کشور آلمان، انگلستان و بانک مرکزی اروپا با مدیریت آقای مایوان شخص شناخته شده و با اعتبار با خدمات 20 ساله از طلوع آفتاب تا غروب آفتاب مرجع مطمئن برای فرستادن پول های شما و بیشتر از 190 کشور جهان و شمول کشور عزیز ما افغانستان تا 1000 یورو مجانی و بدون کمیشن ارسال داریم در ظرف کمتر از یک ساعت مشتریان عزیز شما می توانید در شهرهای الکمار بیفرویک با نمایندگی های شرکت خرافی میوان مراجعه کنید و از این خدمات مرجع مطمئن انتقال پولهای خود استفاده برید. برنج دانه بلند احمدی حاصل زیباترین و حاصلخیزترین زمین های کشور هندوستان می باشد. برنج دانه بلند احمدی با عالی ترین شیوه ها پروسس و آماده گردیده است. برنج دانه بلند احمدی را انتخاب اولتان نمایید. خوشبویی و ذائقه برنج دانه بلند احمدی لذت زندگی تان را بیشتر می سازد. مرکز فروشات به طور عمده و پرچون بین اشتراسه 197 آمبورگ جرمنی. برنج دانه بلند احمدی. اونجو سوپرمارکت بلشتیتر آبشتغاست 49 مقابل مسجد حضرت ابراهیم خلیل الله علیه السلام امروزه انواع و اقسام گوشت های حلال امراه با ماهی تازه مواد گوشتی کنسرو شده
اقسام میوه ها و ترکاری های تازه، انواع نان های تازه، انواع و اقسام مواد غذایی افغانی، ایرانی، ترکی و سایر کشورها پاک و تنظیم شده، انتقال مواد غذایی به منازل تا 50 آیرو 20 کیلومتر، اونجور سوپرمارکت، سوپرمارکت بزرگ با پرسنل مجرب با انواع و اقسام خوراکها در خدمت شماست. افغان ای پی ټی وی د ټکنالوژي د چټک پرمختګ په لړ کې دا ځل یو نوی افغان بوکس د میډیا د لا ډېر امکانات په لرلو سره وړاندې کوي. د نوي افغان بوکس په واسطه کولای شئ بیلابیلې افغاني او د نورو ډېرې هیوادونو ټلویزیون خپرونې په ټوله نړۍ کې پرته له زتلای څخه په ډېره ښه کوالټۍ سره ننداره کړئ. د ټلویزیوني خپرونو سربیره د نوي افغان بوکس په مټ کولای شئ لاندې پروګرامونه هم وکاروئ: سکایپ د ویډیو امکانات سره، یوټیوب، فیسبوک او سوشل میډیا، انټرنیټ براوزر د فلش له امکانات سره او وای فای. د دې ترڅنګ د خپلې خوښې غوره ایپس هم په بوکس کې اچولی شئ. تاسو کولی شئ نوی افغان بوکس د یو کال ګرانټۍ په لرلو سره د افغان آی پی ټی وی له مرکز نمایندګیو او همدارنګه د آنلاین شاپ له لارې په ډېر اسانۍ سره راسن او یا د پوسټ له لارې لاسته راوړئ. I have medium regular coffee. از شما خامو آب جوش است. بله، مثل همیش خودت میخوایی. Can I also have a small hot water, please? هیچ چای با چای نازو نمی رسد. چای نازو، لذت در هر پیاله. برنج های پامیر که از جمله قدیمی ترین برنج های بسمتی در اروپا می باشند، در 24 سال گذشته همیشه برنج ممتاز شناخته شده و با عین کیفیت عالی به شما عزیزان تقدیم گردیده. شرکت پامیر با عرضه بیشتر از 10 نوع از بهترین برنج های بسمتی آرزومند برآوردن خواسته های شما در انتخاب برنج دلخواهتان می باشد. مراکز توزیع برنج پامیر، آلمان، هامبورگ شرکت پامیر، دوسلدورف شرکت ساعد، افغانستان شرکت پامیر نوآوران هرات، کانادا وانکوور شرکت خیبر لیمیتد، انگلستان شرکت پامیر لندن. آشناترین نام در عرصه خدمتگزاری به ایرانیان مقیم آمریکا، نامی که جانی دوباره در کردیت از دست رفته شما می دهد، نامی که پریشانی خاطر شما را با امنیت مالی و اعتباری جایگزین می کند، جایگزینی در خور شخصیت و جایگاه شما. انتخاب ما خدمتگزاری به شماست. آریان اقبالی، نامی که گام به گام، مرحله به مرحله، نفس به نفس همراه شماست تا به کردیت مطلوبتان برسید. کردیت بد و بدهی‌های سنگین خود را امروز به آریان اقبالی و تیم مجربش بسپارید تا فردایی رویایی در کمینتان باشد. کردیت ریپیر سپیشلیست، شماره تلفن 888-250-4190. Thank you.
ګران دوستانو سلامونه او احترامونه بیا هم تاسو را بولم د دغه پروګرام برخه ته. تاسو نظریات هم جالب دي، زه هم زده کومه د خپل تعتید نظر لیو پروګرام د افغانستان په ویجار حالت باندې ډېر یعنی کیدای شي معلومات را شي، تعتید نظر په یو حساب وشي. نو تاسو نه هیله لرم چې په همدغه مشخصو موضوعاتو وغږیږئ، دا چې څه پیښیږي په افغانستان کې. البته بیا هم امریکا او د ناتو قواوې په هلمند کې راکته شوي دي، د افغانستان د اردو په څنګ کې جنګیږي ضد د طالبانو. نو کله کله سړی وګوري چې یو ابر قدرت یا دومره لوی هیوادونه په افغانستان کې د یو څو نفرو طالبانو په مقابل کې قاصر راغلي دي او څه نشي کولی، نو حتماً یو قوي هغه دي، بلا خلک دي. د پاکستان هم کښاته ولاړه ده، پاکستان هم ډېر بلا خلک دي. دا څوک اداره که هغوی کوي، هغوی ته هم د همدای طالب له طریقه کریډیټ ورسیږي. د جهاد وخت کې هم همدا امریکا او پاکستان دوی لاس یو کړی و. لوی قدرت د جهان لینن مینن سره یې غونډې وتښتول، سه لاره یې واخیسته. افغانستان یې خوشي که بعد جنګو وینو قتل و قتال افغانستان یې په ویجاړ کړه. نفهم علی بریا د الگوی مقاومت و قهرمان و یرفا کلماتی که هیچ زیب و زینت به می اشخاص ندارن. اما قوای سرخ وقتی از افغانستان می برامد، دمو وقت می شد یک ده بیست هزار عسکر از اونا را قتل کنن، اما تو لیش زمین بسازن، اما تو که دو میلیون آدم ما را کشتن، قصبات ما را ویران کردن. توسط امی الگوی مقاومت راه ها برشان صاف شد، سکیوریتی و امنیتش همه قهرمان سایبا گرفته بود، ولی یک چند نفر چوتب بدماشای از اونا یا فرزن همی کسایی که پیروانکی از اونا بودن، اونا تلفن میزنن از اونا مدعی میکنن قهرمان است و که بزرگ است و سایب. اینجا میاد در یک پروگرام داخل میشه و دفاعی که هیچ دلیل برای از اون ندارن، جزی که دیگه نفرت مردم، انزجار مردم در برابر از اونا شغلوار بسازه، ای دوستای نادان و بدبختی که خب حالت افغانستان یکی پای دیگر. اما جوابگوی سوالاتتان است، اچی میپرسین دمونجا هست. وضع افغانستان در طول چهار دهه تصویری تقریری امو کسایی که موجود بودن عاملین وضع افغانستان بودن امروز موجود هستن، بسیاری از اونا. بعضی ها 95 ساله شدن، هیچ نمیمیرن اونا. اون پشک هفت دم که میگن سایب هر قدر رو بزنه و قوی حوادث و باز میگه و فکر میکنه و مرد باز زنده میشه. برای از اینکه یک تکلیف یک مصیبت برای امو اجتماع یعنی مداوم و مکرر دوام بده و مردم از شر از اونا آرام نباشن. به او حالت دوستان عزیز امروز اونا عاملین سیاست دارن، وار گماشتن استعمار خارجی، عاملین داخلی. ای در وقت کمونیست و چپی ها هم همینطور بود، در وقتی که جهاد بود از طرف پاکستان هم عین عمل صورت می گیره. همی کسانی که امروز در گلم کشورهای ائتلاف نشستن و از اونا میخورن و مینوشن و تناول میکنن، او چند سال قبل در چی میگه در دسترخوان و سفره پاکستان نشسته بودن. و اگر فردا چین یا روس به افغانستان اشغال کنه، بازم این مردم در اونجا خواهد بودن، چون پول میاد، اقتدار میاد. دو مشخصی که جان خودواری اینا دوست دارن، با اونا هم طبیعت و غلامی خواهند کرد. برای از اونا بی تفاوت است کی افغانستان اشغال کرد، کی از کدام طرف با کدام زوایا افغانستان در بدر می سازن. اینا عاملین هستند، کتالیست که میگن. برای هر میکروب یک کتالیست دارن که برای یک تخمر یک ماس میگه یک کتالیست باید باشه، چی میگه ماست مایه همه طور اونا میگن.
یا برای خمیر شما یک مایه باید بیاندازین. این مایه تخمر اوزای افغانستان همین مردم شدن و بدا به حالی از اونا هر کسیم چهره های کثیفی از اینا را میشناسه. بله سلام علیکم. تاسو قاضی صاحب ستاره مې څنګه یې؟ دا څنګه اجازه یې ستاسو برنامه ښه دا مننه وکړم. مهرباني وکړه تاسو برنامه چې موږ اورو یوازې بس خو ډېر تشکر ډېر معلومات ساتاسو خو تیکین وکړه زه یوازې نه شاګرد اورېدونکي زه بعض وخت کوشش وکړم چې بې وجدانه بې دینه له مذهبه کار وکړم واقعیا ته مې سرګو ته ودرېږې زه ستا بس دا منم کوم چې دا ستا وجدان ستا ما دا ته مجبوره کړې چې زه دا کار نه کوم. بله ستاسو تشکر کوم په دې باره کښې. آفرین ښه که یې ویل نه کړې. تاسو ګوره بیا بل تاسونه مې کومه کړې دا خلکو ته بیا وایم دا د سیرت صاحب اسلام زندګي دې واورې په یو وار نه کېږي هره شپه دې اورې دومره جامې د ځکه پیسې ولرم ډېر ګرم چې ته مې واستوم دا د خلکو ته اوس ووایم او برادرانو که لاړو د اخرت د دنیا غواړي چې تغوی دغه د سیرت صاحب ستا د کلا شیر کلا هغه دغو باندې وویل کور ودان چې په کابل کښې په ګرده کابل په شاورو په ګرده کښې اورېده کېږي ساده خدمت اوس مو برادره تا قربان سم ډېره مننه حتی در پښتو په دری ته هېڅ موږ دا شکایت نه لرو کور دې ودان لیکن دی ګوره دغه ظالم دی دا کیبورډ یې لا په دغه دې هغه بیا لیکلي دي سارنواري په سیند دی لیکي درته بیا زه په دغه څه ګیله کوم باري جاني څه کښو باري جاني ستا وظیفانو څه شي دی وهغه دا کیبورډ یې پر مخ وواو ما ته که چې دغه سارنواري په څه نه ویشته کېږي و احمقانو په سیند نه ویشته کېږي بل اخر خطاب سره اخر کلمه دا ته کوم ځکه وانه یا به ستراتیژي جامع یا به ورکیږي دا رشوه پیسې چې یو بل ته سره ورکوي دا حسابي وایي دا داسې معنا سید عباس پاچا په افغانستان کښې لوی رشوت خور مشهور وو یو دی یو شهرزاد وزیر مالیه تجارت چې وو زما رفیق زما ژوندی دی یو لک افغانۍ په زوره رشوت ځینې اوښتې په مزار کښې هغوی زه چې ولاړم دا یو لک افغانۍ مې در کوربچې لاندې کښې شولې دا سید عباس پاچا چې مشهور د دی غل لوی چې صبر د کریمې پلار د سید حکیم خسر ور راغلې مخامخ هلته کښې شي ور خپل نظر را اوښتي ول نه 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 بیا هېره حساب کړو کښې شرعي شوه بله خو دا پر دغه باندې یو تبصره وکړې دوستان عزیز بسیار جالب است صحبتی که آقای قاضی صاحب فرمودن یقینا شنیدن یک سیدی کست لازمی است آدم برداره و بشنوه اصل وقت دین آیین خود بدانه بعد از او در قبال از او دانش صحبت بداره اما بیجا حرفایی که درباره دین یا فرض کنه موضع عام اجتماعی صحبت میکنه یک استناد باید موجود باشه به خلطه فیر کردن درست کار نیست مگر فراتر از او عمل کردن با آنچه میدانه آدم اگر امی البوم های سیرت صاحب هم بشنوان و صاحب اسلام و زندگی و قرآن هم خط به خط بخوانم مثل سیاف صاحب باری و صاحب مثل ربانی صاحب که لایقترین شاگرد جامعه از هر میگده و سال امو آدم شده بود و صاحب مغزی از او از قرآن و حدیث پر بود و صاحب یا حضرت صاحب یا دیگه برین ببینین که چی میکنه در عمل و باید در عمل یک نفر خود تغییر بیایم تو که بزرگای اسلام نویسندگان همی سید قطب در مصر بسیار معروف بود دارم و آغاز بسیار تحریرات و کتب و اینا دارن و یک بخش مخاندم بسیار جالب بود و گفته بود که ما مسلمان ها وقتی ادای نماز میداریم در اخیر دعا میکنیم که خدایم نماز ما را بپذیری فریضه را که در رای خودت بجا داشت میگه ما برش میگم که بیبی که اگر در اخلاق و گفتار و کردارت بهبود یک درجه آمد اگر بسیار قلیل هم هست بعد از این نماز آدم یک کمک بهتر شدی نمازت قبول شده در غیر از اون نماز برای از این نیست که خداوند یک چیزی را قبول او را میپذیرم مگر این نماز برای خود بهبود اخلاق کردار و
اعمال انسان ها هست که او را بهتر بسازه. اگر نماز آدم در انسان بهتری نیاوره یا دیگه عبادات چون فرض کنیم ماه مبارک رمضان و طواف حج و آنچه امر و نهی در قرآن شده، در خود کردار و اعمال و گفتار انسان یعنی بهبودی نیاورد و قبول نشده. هیچ مثل که شما یک تبلیتی را که پوش داره و میخورین و میبرای جذب نمیشده وجودید. دیگه به او خاطر قدیش درست گفتن خدا کنه که در اعمال ما تاثیر کنه. یک کلیپی بسیار جالب از علومی است که تازه صاحب وزیر داخله بود، اونجا بسیار موفق بود و علی صاحب سفیر مقرر شدن، و در حالی که سفرا معمولا از وزارت خارجه باید مقرر شود، یک نفر سیاسی وزارت خارجه در اونجا دمون تشکیلی از اونا وزیر داخله یک آدم عسکری رو بگی وزیر سفیر آلن در اونجا، باز نزد رفقای خود رفت و صاحب همونجا ترانه‌سرایی خواد کردن و شب نشینی و تخمر و هورا مورای خود خواد گفتن صاحب. این کلیپ جالب است فرزاد جان. یکی از فامیل بزرگ مرحوم رفیق کارمل و تعداد رفقایی که این وظیفه را برای ما سپردن تا از همه حضار محترم که قلم رنجه کردن و زحمت کشیدن سپاسگزاری کنیم. عرض می کنیم که یقین از همه دوستان و حضار محترم با ما هم نواستن که رفیق کارمل مرد بزرگ تاریخ ما در افغانستان، شخصیت با آرمان بزرگ و اندیشه های بزرگ در افغانستان که اسم بزرگشان در نیم قرن گذشته تاریخ مبارزات مردم افغانستان و نهضت های آزادی خواهی در افغانستان اسمشان درج است. و من یقین کامل دارم که رفیق کارمل با او آرمان اندیشه های بزرگ تنها و تنها با فامیل تعلق ندارند و با او فامیل بزرگتری که افغانستان است، مردم افغانستان است و ما انسان های مترقی و روشن فکر در افغانستان است و همه تعلق دارند. راه و اندیشه های رفیق کارمل راهی است که همه انسان های مترقی در افغانستان و همه ما و شما در او را کم و بیش عمر خود صرف کردیم. رایی بود به خاطر نجات مردم افغانستان در این مقطع زمان که مردم افغانستان به اثر دسایس ارتجاع سیاه در منطقه و مداخلات خارجی با ناملایمات زندگی دست و پنجه نرم می کنند. این بر ماست که در رای صلح و دموکراسی و در راه عدالت اجتماعی به خاطر قتل و جنگ خونریزی افغان از افغان، راه پر افتخار وطن پرستی را که همیش نصب العین ما بوده دو را مبارزه کردیم، راه خود ادامه بدیم. ادامه راه آوردن صلح است، امنیت است، دموکراسی است، عدالت اجتماعی است برای مردم ما. با امید قتل و جنگ خونریزی در افغانستان و به خاطر اعتقاد امن نیروهای مترقی و وطن پرست به افغانستان و محفل بزرگ داشت از فاتحه خوانی مرحوم رفیق کارمل ختم اعلان می کنیم. تشکر. اندیشه های مترقی برای نجات مردم افغانستان، ارتجاع سیاه در منطقه یک و نیم سال یادم در امی ارتجاع و قبل از او در حکومت آقای کرزی و امی ارتجاع یادم ارتجاعی مردود وطن فروش امریکا بود، معاشی از اونا را خورد، زهری از اینا شد، کسافت های از اینا را در شکاسی غرب نشسته بود یادم و یرفای از اینا را شما یادم آرمان ها و اندیشه های ببرک کارمل بر افغانستان متعلق به فامیل خود از اونا نمیشه، به فامیل بزرگ افغانستان که گویا فامیل بزرگ افغانستان ببرک کارمل که درج کارنامه های مردم های انقلابین و دانشمند و منور افغانستان در این نیم قرن اخیر درج گردید. ولی این آدم یعنی یک و نیم سال وزیر داخلی تان بودن و حال شاید یک پنج شش سال هم سفیر در هالند سمت نماینده افغانستان خواهد داشت
شما خودتان قضاوت کنید. حرفای خود آقای علومی در یک محفل و بعد از ختم جنگ و مرگ یک وطن فروش که البته کفش کهنه شاه شجاع بالای از او شرافت داشت، به لنین بزرگ قسم میخورد، سوگند یاد میکرد، افغانستان به اشغال مواجه ساخت، در هواپیمای روسا از تاجیکستان به کابل آمد، یک برده و غلام بیش نبود، افغانستان در طول چند سال جنگ علیه شوروی سابق که اینا در خون نشاندن، امی وطن فروش های علومی و برادرانی از اونا، جمع بزرگ از اونا ببرک کارمال داری تو محفل تو عرفار زد. این نسب العین امی آدم هست و در امینجا هم علومی که هیچ نباشه که 50 و 55 ساله اگه آدم خاط بود، یک آدم بالغ دانشمند، همون مغز کدر پرچم و خلق اینا بودن. من نمیدانم اگر مردم افغانستان ایره میپذیرن و همی حکومت آمی و ناجی خود میدانن با همی دستگاه با همی وزارت داخله و همی توی گوزیر، ولی فعلا هم یا تا کنار هم نرفته سفیر در یک کشور بسیار مهمه، حالا که یکی از کشورهای مهم در اروپا هست، بسیاری رفیجا اونجا مراجعه کردن، از اونجا بیرون شدن، یادم در اونجا سفیر است. باز میرن اون اونجا هورا بگو لینین بزرگ و واو واو یک چک چک، اون اونجا چند تا پرچمی هم دوری از جمع خواهد بود، بایسی نماینده مردم شریف بدبخت افغانستان که امروز دمی چاره قنبر و در قرا و قصبات افغانستان زیر پاشنه طالب و چند نفر بیراه شده اردوی افغانستان خمیر میشه. نان شب و روز و غذای اولاد خود ندارن و یه آدم از وزارت داخله به سفارت مقرر میشه. یعنی برادر ببینید، یعنی تو پرس همه تو کلیپ های 2 دقیقه و 3 دقیقه رو شما ببینید، تاریختان تشکیل میده، هیچ به ما گوش حتی ندید. امروز در یک تکمه شما بسیاری چیزها رو اسم علومی رو بزنین این چیزها میبره، اسم احمد شاه مسعود رو بزنین همه کارنامایش میبره، اسم گلبدین حکمتیار، اسم طالب، اسم این و اون، اما سر بینمی یک بحر بیکران تصویر و عکس و تحریر و تقدیر و تقریر همه در اونجا موجود است. قلم بتین به دست علومی که تاریخ بنویس خو این چیزا رو برتان میگه، به دست ایوب سالنگی و یک بیچارگک بردی غلامی که او را هم برطرف کردن، اگه قلم به دستی از اونا بیتین و خب همو قماش از اون یک تاریخدان هم خواد داشتن، اون تاریخ به نفع از اونا می نویس. حقایق افغانستان خب بیان نمیشه، ناگفته میره، انسان ها می میره، عصر زمان میگذره، بسیاری چیزا در تاریکی میمانه. و مگری آنچه اینا خود از اونا گفتن، امروز عصر تکنولوژی و بسیار منفعت ها و سودی را که میرسانه، یعنی آنلاین و یوتیوب و فیسبوک و اینا درج میشه، خود از اونا حرف میزنه. همه تو که برادر احمد شای مسعود زمروت معامله میکرد، خودش نشسته بود ولی خانی مسعود. یکی دیروز از ما پرسید دو روز که دمی پشتونا کلش بی سواد هستن، باید به تعلیم و درس مراجعه کنن. من نمیدونم که آقای احمد شای مسعود کدام پانتونه خوانده بود، جز جنگ، جز آدم کشی، بربادی، هزاره رو بکش، شوهر رو بکش، تا با تا گلبدین حکمتیار در جنگ شد با طالبا، و جز خونریزی و بدبختی افغانستان دیگه خوب کدام تعلیمی نکرده. برادرانی از او احمد ولی مسعود کدام فریضه علمی داره یا جواز علمی داره؟ و کلی از یا برای این دوزادوزی و چور و چپاول بازگیرم. اگر اینا تعلیم یافته هستن، آیا می تعلیم امیره میگه که وطن تا چور کو ببر؟ و پشتونی که یا یک تاجیکی که در اطراف و بی سواد و خوی راه های دزدی را نداره، کدام کان و معدن وطن خود را ندزدیده؟ اگر تعلیم همه تو انسان ها را بار میاره، خاک در سر همه تو یک تعلیم. بدبخت ها از او کدام بی سوادایی که افغانستان در طول تاریخ سینه را سپر کرده و برای تا نگه داشته و مناعت دارن و شرافت دارن و نجابت دارن و توتی بزرگ همت هستن، چون پیکر کوها استادن در طول تاریخ برای حفاظت ملک، برای ناموس ملک،
و شما به تحت عنوان سواد و دانش و علم ناموستان میفروشین، حتی حتی کوهایتان میکاوین میبرین ویترین جور میکنین در اروپا. اگه او سواد بالای شما همی تاثیر آورده، خوب خوب است که آدم به سواد باشه. بله سلام علیکم. الو. بله خطاب سر. سلام علیکم. و علیکم سلام. ساعت شما خوب و ساعت من دیتانی از خداوند پاک تمنا دارم. خطاب صاحب محترم، با تایید گپای شما باید عرض کنم که اگر بیان شما داشته باشد که سابق یک برنامه بود در رادیوی با اسم کاکا جان از رادیوی بی بی سی. بله. یک ماشین ساخته بود، میگه افغانستان یک ماشین ساخته که از اکسون جولی پرت و از دیگر سو تولید میکنه والی. آفرین. حالا این ماشین اصلا شورای وزیران شورای نظام خریده. پنجرمین و دوز و موتروان هم من دوز اصلا میبرای از این تولید میکنه مارشال. بله بله بله. دوز و پنجرمین هم من دوز از این تولید میشه جرنال. یعنی با تیت فروغ نه بینی این این ماشین فعلا توسط شورای نظار، قبلا توسط کمونستایی اجرا میشد، فعلا این شورای نظار خریداری کرده. خواستم این خدمت آن عرض کنم. این انالوجی میگه بسیار چیز خوب فرمودین، بعضی مثال ها بسیار صادق میفته. مثل که یک شتوک میگفت که ساسیج از چی جور میشه، میگه پراسی از ویس که گاو علال میشه و باز نمیدانمی و از پوستش و از این استفاده میشه و باز گوشت ده و داخل و اینا. باز گفت خیب گوساله از چی میگه؟ ساسیج جور شده میتونه؟ میگه میگه مثل که خودت که گوساله از ساسیج درست شده. بله سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم سلام. قربان شما سلامت. آه نجیب جان باز آمدی، بخیر قربان شما. بس از پنج دقیقه بود. حالا من بسیار کوتاه صحبت میکنم، بسیار کوتاه. آه بفرم. فقط یک شعار دارم، شعار من اسلامیت. آفرین. شعار من افغان و افغانیت. ای آفرین. این در نمیل داشتم باشید، هم شما هم من. ای قربان شما هم دارم، همه خودت هم داری، مرم نصیحت و وصیت کو که همو باید من. با من وقت شما میگم، مثلا خان نبیر نیستم، ولی شما نبیدین قلبان دوست دارم، به خاطر این شما هم که اگر بیشون، ولی بسیار قلی هستید. خب مثل قاضی سمی یکم، من تازه در چوکات شما داخل شدیم. از کجا گپ میزنین شما سید؟ ما وقتم میمون بازم دفعی تون تکرار میکنیم که شعار ما انسان انسانیت افغان افغانیت بگیرین این شعار را بگیرین بله خدا با ایشون در علاقه که ما داریم در این نوستیم. چرا؟ بخاطر اینکه ما اگر انسانیت را در نظر داشته باشیم هیچ وقت این را کشته نمیشه. ما هم نظرت اگر بله شما بگیم. من نظر تسلیم صاحب بسیار بسیار تشکر. بله سلام علیکم سه. خطاب سه سلام علیکم. و علیکم سه. اولا از شما بسیار تشکر میکنم از پروگرامتان که واقعا شما کوشش میکنید که از خطار انعکاس بدید. خدا هم برای شما اجر بده. همچنان در قسمت از جمعیت یا شورای نظار باید گفته شده که این نالایقا هیچ نفر در این وضعیه نبود یا میخواستم خواه اطلا کنترول کل افغانستان را بگیرن، یعنی در انتخابات یا اعدام میکردن که یا اکثریت را برن و در حق از یا ظلم شده، یا یک نفر نداشتن که وزیر داخله یک پرچانی کثیف نجس که ها کرده بود در مردم او را ارده بودن وزیر داخلی خود ساخته بودن. و برای ازی کجا را ازی به اسلام میمانه؟ آیا ای 80,000 نفر را که در کابل کشتن ازی به اسلام میمانه؟ ای که وطن برای خارج ها فروختن ای را اسلام برشان اجازه میده؟ دین اسلام دین مبارک است، دین بسیار بزرگ است، دین است که خداوند را برای نجات بشریت خلق کرده آورده. و همچنان امرای پرچمی ها امرای دوستان وقتی که یا یک جای شدن آیا اسلام بر از این اجازه میده؟ این ازد اسلامی یا خو مردم آمدن و دعزاد از یا تن از خاطر که از یا سلا بگیرن در مصابق بسیار مردم از یا ناراض بودن و بر از یا نفرین میکردن
تنها از خاطر که صلاح داشته باشن که در مقابل روس جنگ کنن، مجبورن در ازاد داخل شده بودن. باز پس هم وقتی که آمدن کنه صحیح نفشان معلوم شده یا سرزندهای حاخ شده وطن بودن و سر یکی دیگر زدن، باز مردم همگی گرفتن یا وطن خارج کردن و حاق کردن شده و یا وعیز به اسلامی را همچنان امرای خفیه را در خود جمع کردن، امرای دوستم اعتراف کردن در قتل که در کابل شد یا دست داشتن قماندان های بسیار و بردست ملی و مسلمان در افغانستان که به گفتشان نمی کرد یا از پشت سر مرمی می زدن می کشتن. حتی جبهات خدایا که برای روس ها نشان می دادن از یکی دیگه خوده که در اونجا روس ها می آمدن بمباردمان می کردن از خاطر که طرف مقابل از ضعیف بسازن. آیا این کارشان به اسلام می مان؟ چرا یا دین اسلام ای قدر جفا می کنن برشان؟ چرا نام خدایا عبد اسلامی ماندن؟ چرا امیر راست میگه بخته باور کنید که سگ سکه هندو سر از یه شهر است. بله راست میگه خدا اونجوها سکه ها برای وطن خود اقدر خیانت نمی کنن، بر دین خود اقدر خیانت نمی کنن که این بدبخت ها خیانت کنن در افغانستان. و امروز هم آمدن از این که مردم یا را بیرون کرد از وطن انتقام خود یا آمدن از مردم می گیرن آوردن شوالالای امریکایی خود کتتگه اشی خالگره در افغانستان آوردن که یا وطن برای مردم دوزخ ساختن دیگر بگر خداوند یا را با مقدرت خدایی خود دیگر الهی از دست از یار از سر مردم الهی کوتاه کنن. آمین. آدم از شما از بودن بسیار خوبتن سر تشکر میکنم. آفرین. یک سر امیز به اسلامی امون روز هم اینجا داخل شدن می دوزدن، هم دوزدی کردن هم دروغ گفتن برای مردم، هم با همی جمعیت اسلامی و با اینیا درگیر بودن، کابل همیا ویران کردن، ولی با هم دوست جان بجانی در دستگاه شامل هستند. وزارت و وکالت به اینا رسیده، از قطب الدین هلال گرفته تا همی چند تای دیگی از یار که هر کدام از اینا را میشناسین در همی دستگاه مدغم شدن، در چور و چپاول دست دارن و با جانی از اینا که با خداوند چطور اینا میتونن روی روی شون و خدا رو چطور میتونن بازی بتن. ما یکان بار میگم همی علومی همی علی صحبت میکرد، ما هیچ قهر من آمد چونم او پالیسی خود مردانوار ابراز میداشت، اما تو یک آدم هست. او نامده برای عبدالله زاری نکده که مرد وزیر بساز، عبدالله رفته او را آورده که در تیم ما بیا لبلی از خدا بیا که تو یک چیزی هستی. اما چای مسعود وقتی در افغانستان در همی کابل همی جنگای کابل که در گرفت امینا را دور خود جمع کرده بود بعد از سقوط حکومت دکتر نجیب، اونو برین در یوتیوب داخل شوین، علومی و برادرای از اینا پلان تخریب کابل هم دارن و دمی گروپ و سیستم و چی میگه نهاد جمعیت و شورای نظار خود زده بودن در کابل، جنگار اینا برپا کردن. اینا با اونا مراجعه کرده بودن، با اونا یک جا بودن، با اونا همکار بودن، قماندان لشکر احمدشاه مسعود همی مردم بودن. ما علاق قدر که منزجر از این مسلمان نماهای دروغگوهایی که از آستین و پوستین خدا و رسول گپ میزنن، ما باید روی از اونا تف و لعنت میفرستم. مگر این می آدم علومی را ما ولی همی حال نمره میتونم. ما یک چیز برتان بگویم، با او که فجاهت و فساد و بربادی و افغانستان به خونی ناشاندن، همی حال هم با پالیسی خود استوار است. امو چیزایی را که گفت از دلش برآمد، با مو معتقد هست، نسب العین ما میگمی هست، امی ارتجاع سیارا او آدم کوبید مگر امی مسلمان همی سیاف نمی کوب. یکان بار متنی هم بعضی صحبت ها آدم هیجانی می سازه، قهر می سازه، جگرخون می سازه، مگر گلمند باید نباشیم. او آدم با پرنسیپ خود استاد یک آدم است. او را اگر فرزند دکتر چی هست عبدالله فضول همی آدم وطن فروش اگر او را نمی آورد وزیر داخله نمی ساخت، فکر نمی کنم او بیشتر می آمد در پای عبدالله می افتاد که لطفا مرا این وزارت داخله را بده. همی الان میگه خودش استعفا داده که بیادر من دیگه با شما هم کاری نمی کنم، این دستگاه فاسد است، مرا سفیر هالند اگر می سازین من میرم می گمارین من امور دوست دارم. قرار میره گوشه میشه تا مسئولیت خود نمیبرده. مگر این مردم، این شیطانایی که زیر ریش از اینا هزارها شیطان نشسته و دروغ میگه روی روی،
نالی تکبیر و ناری تکبیر و بزرم فریاد بزن یک چند تا لوده و احمقی که صاحب خدا نمیشناسه و فرق چوپان و قصابه ندارن. شما برین اونجا که مصیف گپ میزنن به هزارها آدم چیغ میزنن بدبختا او را تایید میدارن. باز یک فضول دیگه وطن فروش مسلمان که بلند میشه برای از او هم ناری تکبیر و که دیگه دیگه وطن خود همه تو در شکم خود خنجر زده و خداوند میگه تا که در نفسای خود و ملت یا جمعیت تغییر نبیاره ما هم هیچ اونا را دوست ندارم و در حالتی از اونا هیچ تغییری را بار نبیارم. افغانستان هم اتر شده. بسیار گپای خوب زدی قربان ما به دل ما چنگ زد. و هر حال دوستان عزیز برمیگردیم بعد از اعلانات. دستبند مغناطیسی، آیا می خواهید در کوتاه‌ترین زمان ممکن از استرس و فشارهای روزمره خلاص شوید؟ دستبند مغناطیسی مورد تایید تمام متخصصان دنیا بهترین راه برای رسیدن به آرامش می باشد. با دستبند مغناطیسی از زندگی آرام و آسوده خود لذت ببرید. با دستبند مغناطیسی همیشه یک قدم جلوتر باشید. کاهش استرس و خستگی، افزایش تمرکز و توان، کافیست یک بار امتحان کنید. با دستبند مغناطیسی تعادل، انعطاف پذیری و قدرت تمرکز را به خود هدیه کنید. استرس و خستگی خود را کاهش دهید. مورد استفاده توسط معروفترین اشخاص با ظاهری فوق‌العاده شیک و سبک. دستبند مغناطیسی را با قیمتی کاملا متفاوت فقط از بازار پیام افغان می توانید تهیه کنید. پس همین الان با شماره تلفن 818-884-7018 تماس بگیرید، زیرا دستبند مغناطیسی انرژی مثبت و توان جسمی شما را افزایش می دهد. مؤسسه خیریه هلپ اند اسپایر با افتخار تقدیم میکنه. شنبه 27 فوریه در سالن زیبا و مجلل رویال پالاس فریمونت کالیفرنیا. چای پرس خاطره با هنرمند محبوب و خوش‌آواز کشور کریم دلیری. و با همراهی مهمان ارجمند دکتر فرید یونس، دکتر جوزف ریگس و گلم بای مریم. این کنسرت به منظور کمک به اطفال بی‌سرپرست و خانواده های بی‌بزاحت برگزار شد. برای اطلاعات بیشتر شما می توانید با این شماره ها در تماس شوید. قیمت تکت ها برای بزرگسالان $40 و برای اطفال زیر سن $20 می باشد. شما می توانید این تکت ها را از اکثر استورها و همچنین در محل کنسرت خریداری نمایید. با استفاده از کارت های ارتل موبایل می توانید با قیمت های مناسب در بسیاری از کشورها تماس برقرار کنید. به طور مثال با افغانستان دقیقه 12 سنت. با سیم کارت ارتل موبایل می توانید اضافه بر تلفن با قیمت مناسب از 1 الی 5 گیگابایت اینترنت دستیاب شوید. همچنان می توانید کارت های ارتل موبایل را از استیشن های تیل و سایر فروشگاه ها به دست دارید. ارتل موبایل وسیله ای برای مفاهمه به زبان های خود شما. شرکت عمده و پرچون فروشی ابراهیم نظام، بیل شتراسه 197 شهر آمبور. وارد کننده بهترین برنج های بسمتی و سیله تولید ان و نام های منچو، نظام، چتنی، هنا، خالد، سلا، با کیفیت اعلی، معطر، با دانه های بلند، مطابق سلیقه آشپزخانه های افغانی و ایرانی در خدمت شماست. همچنان شرکت IPN بهترین مسالجات ایندی را از کمپانی
خدمتی آر اس لندن مستقیما وارد نموده و در دست شما مشتریان عزیز قرار می‌دهد. علاوه بر آن، چای سبز اعلای نظام را از این شرکت به دست آورید. شما در بدل خرید هر بوجی برنج دو قوطی مساله را طور رایگان به دست می‌آورید. شرکت آی پی ان عمده و پرچین فروشی ابراهیم نظام در بیلشتراسه 197 شهر هامبورگ در خدمت شماست. موبل پلازا، مغازه موبل فروشی مدرن، بهترین کاوچ ها، میزهای زیبای تلویزیون و سالن، میزها و چوکی های مدرن طعام‌خوری را با قیمت های ارزان تقدیم می دارد. همچنان بهترین مبل ایتالیایی اتاق خواب بزرگسالان، مبل مکمل اتاق خواب کودکان، اضافه از 200 نوشید های ظریف کریستال، میز و چوکی با پوش ها برای رستوران ها و سالن های کلتوری را با بهترین کوالیتی تقدیم شما می دهند. و سایر اشیای مورد ضرورت منازل خیش را از مغازه مدرن موبل فروشی پلازا با قیمت‌های کاملا اقتصادی تهیه دارید. آدرس: موبل پلازا، هامبورگر اشتراسه شماره 167، شهر هامبورگ، جرمنی. گران دوستان و سلامونه و احترامونه رازی چی بیا هم پم دغم سایلو سر وغه گیگو خبری دیری دی او اراوراز نوی خبرونه را تو کیگی لافغانستان مهاجرین بیتر اگرزیدلی لنور و هیوادو خسن لالمان و سر تکوانه لری چی ما را پس خواستین دی وطن اشرفغانی چیز می چیغ میزد که بلی آج خدا برگردین و بچه ها نرین یرفا را شنیدیم سر یک کار کارتون نیم یک بخش عکس آقای اشرف غنی را نشان می دادن که یک در کلکینچه بگویم یک در استاد هستن و فریاد نوشته بودن یعنی باعث یک تفنن که فریاد می زن آقای اشرف غنی که برگردین و بچه ها کجا می رین ولی او بچه ها برگشتن سب اگر شبا یک لغمنان سر سفری آقای عبدالله بخورن و یک دریشی آقای عبدالله را بفروشن که برای یک 40 نفر از اینا کالا و لباس شو یا آقای اشرف غنی و بادارای خود بگوید که اینا اینا پس برگشتن خب برای از اینا ما چی داریم یعنی آنچه اینا خواسته بودن اونا کردن و بقیه از اونا تارمار شدن و سب در در این و آن پرپر هر طرف میگردن بعضی ها در آبهای مدیترانه غرق شدن زیر عقب سیمهای خاردار همیشه با فیلم و تصویر خود تلویزیون های داخلی افغانستان آنچه اینا تایید می دارن طلوع، کانال یک، RTA اینا بیان می دارن این دردناکتر است که خود از اینا بدبختی افغانستان خود از اینا تشریح می دارن و کسی نیست که وقی بگذاره بود بله سلام علیکم سلام علیکم و علیکم سلام ما گردیزی سم سب ادرامات خود تقدیم میکنم ولیکم گردیزی سب بفرمایم خطاب سب محترم چند موضوع رو میخوام که یک بررسی کنیم مگر من مختصر سب این وقت مختصر است من کوشش میکنم مختصر باشه کنفرانس چهار جانبه که صورت گرفت و دوام داره نتیجه چیز که چهار نفر
طالبایی که در کابل و در پاکستان بودن و در هم جمع میکنن و میگوین که ما طالبا را در حکومت شامل کردیم و طالبا دیگه مبارزه نمیکنن. این مفاد است که برای آقای اشرف غنی و عبدالله متصدر است. بله. در پاریس مفادی که پاکستان میبره اونی است که چون کنفرانس در پشت درهای بسته صورت میگیره. بله. ما فکر میکنم که موضوع خط دیورند بکلی فیصله شده و از طرف دیگه چین به خاطر از اینکه یک گل بابونه تازه است که در لاش و استخوان بوسیده افغانستان آن او خواه تبارز کرده، انگلیس ها رفت و روس ها رفت و امریکا موجود است و آن چین تبارز کرده. ما فکر میکنم که چین هم روی منافع معادن افغانستان میخواه که سود ببره. بله. و امریکا شما میفهمید که امریکا فقط برای منافع خودجیشی و حاکمیت در منطقه ممکن برای مدت طولانی تره که جنگ متوقف نخواهد شد باقی خواهد ماند. بله بله. اما این که در افغانستان آقای ارومی را از وزارت بسید میکنن به هالند بفرستن و این مانا این را داره که تمام کارهایی که آقای ارومی کرد و این نماینده پرچمی های نامدار همش نقش برابر شد. قاتل فرخنده و همگی هیچ شد ناشی شد. بالاخره برش یک استراحت دادم که باید برم در هالند آرام زندگی بکنم. بله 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 بله. و صاحب دیگه ما فکر میکنم که آقای اشرف غنی و عبدالله یک مدت طولانی را برای دوره دوم هم بند نظر دارن که روی اقتدار باشن و یکی گفتن که جوان ها گفتن که برگردن و به افغانستان برگردن، این کنش تظاهر بود و دروغ بود و دروغ هست و اینا این دروغ های شاخدار خود گفته میرن برای اینکه ملت فریب بتن و دوره دوم هم یا وعده های چرب و گرم را بوجود خواهد آوردن و همچنین در انتخابات شورا هم دست بالا خواهد داشتن و یک انتخابات تقلبی شورا و انتخابات آینده ریاست جمهوری را بوجود خواهد آوردن و این احمد کلاه محمود برای احمد و احمد برای محمود گذاشته میشه و این سرنوشت افغانستان تباه شده، تباه میشه و غرق شده. و تشکر کردی سی سب و معقول فرمودین. بله سلام علیکم سب. الو بله سلام علیکم. سلام علیکم خطاب صاحب. و علیکم سلام حاجی صاحب هستین، بفرمایید سر. خطاب صاحب منترین احترامات خود در خدمت شما و از طریق شما خدمت تمامی امتنان در سراسر جهان تقدیم میکنم. والی. خطاب صاحب امید از برای ساعت کامل باشه. همچنان شما را ساعتتان را میخواهیم. تشکر حاجی صاحب. خطاب صاحب محترم صحبت امتنان را ما هر روز میشنم و امروز هم صحبت های بسیار خوبی صورت گرفت. منتها خطاب صاحب محترم کسی از چی باید کرد گپ نمیزنه که ما چی باید بکنیم. همیشه انتقاد است، همیشه مثلا واقعیتگویی است، همیشه اینمی اوضاع افغانستان به اینمی شکل دوام داره و ما شما همیشه در از این صحبت میکنیم اما رای حل نشان داده نمیتونیم یا رای حل نمیگردیم. شما در روز قبل فرمودین که هموطنهای خارج از افغانستان یعنی در اروپا و امریکا و ایجا که زندگی میکنن نظر به عوامل به مسائل وطن علاقه نمیگیرن. کتاب صاحب محترم ما یک مثال برتون میتونم. یک نفر است یک ساعت در هفته پروگرام داره در یک تلویزیون، من نامش نمیگیرم. این آدم یک شعار پیش کرده. شعار از این چی است؟ میگه به خاطر نجات افغانستان متحد شوید، یک جای شوید.
و ای آدم یک نفر از خطاب صاحب محترم در هر شاری که قدم میگذاره هزار نفر در دور از این جمع میشه. چرا؟ این مردم که جمع میشن خطاب صاحب یا دیوانه نیستن یا چیز فهمای جامعه هستن که جمع میشن و از یادم میشنون. اینال شما فکر بکنین با نظر ما که مردم تشنه یک راستن که بفهمن که از کدام را میتونن منسجم شن و از کدام را بتونن خدمتی برای افغانستان بکنن یا یک بدیل را به وجود بیارن. مردم خطاب صاحب آرزو دارن اینقدر میلیون نفری که در خارج زندگی میکنه خطاب صاحب محترم اینا همیشون به حساب نیستن، همیشون و ایمانو نیست که در فکر افغانستان. شما فکر کنین که کتزی آدمی که یک نفر است در هر شهر که میره، در تورنتو آمد خطاب صاحب محترم بیش از 700-800 نفر رفته بود، تنها من نرفته بودم، اما تمام چیز فهما از رئیس تاهاجیه گرفته تا هر کسی که فکر میکنید با شنیدن گفای زیاده برادر گل، آجی صاحب گل، ما خوالات در لس انجلس هستم، یک مرکزی بسیار مهم کالیفرنیا، تقریبا یک شهر مهم است، 60-70-80 هزار آدم اینجا زندگی میکنه. همه تو یک آدم اگر اونجا سراغ داریم که سردار اعلاست خود اینجا روانش کنیم که ما هم ببینیم، یا بعد تلویزیون که قدر با قدرت و توانمند است که ما ایر از سرشانهای خود ما هم برداریم. صاحب نه ما تاییدش نمیدیم، نه من نامشو بگیرم، شما اجازه بتین یک لحظه. شما چیزای میگین صاحب که ما اتورس یک پروگرام که پخش میشه ارزو نیست که یا باید مطلق انتقادی باشه. ما شما باید مکرر شما میاین میدونین که چی باید کرد و خودت هم یک آجی هم هستی بیادر در امریکا کانادا هم زندگی میکنی، وطن تو هم هست و بیا خودت بگو ما اینی چیزا رو میکنیم. ما 2 ساعت پروگرام داریم، یک 20 دقیقه چی باید کرد نامش بگذاریم. مگر تو یک آدمی که صاحب امروز باشه و صاحب کلگی بدوا و جار قربان و صاحب رای از او را تعقیب کنه، تو اگه آدم ما میپالیم، مگر بیارین صاحب که در میدان که چی شد؟ من یادم صاحب یک خطاب صاحب محترم، من یادم یک سازمان ساخته به نام سازمان آب. این آدم اینه ما برتون معرفی نیست؟ امیره میگیم ما او را میفهم سازمان آب، خب مگر کجا صاحب در کجا یکی بیادرم شما را بسیار کوشش کنین گوسفند نباشه، نقه بیار کس ندوین. این آبی چی بیادر این می خود می آدم مردم بی آب می سازه، با مردم درگیر هست، عکسای مردم پرتو در می خانه هر کس در آیو صاحب عکس مرا و شما رو هر کسی که درگیرش می همین کلی خودم تو مانده که یک دست صدا شه و یک جای همی آدم بده و همو آدم از پاچه بگیره و رسوا کنه و دیگه کنه، تا جایی که ما از او معلومات دارم یک آدم گمنام که هیچ نه کلچری از او با افغانستان می خانه، نه دینی از او می خانه. باز همی یک سره یک طرف همی بدنه را صاحب اعتراض میکنه، باز گندی از او برآمد که همی یکی از همی اعضای شورای نظار برای از ما تملق میکنه. کل چیزایشان ما خبر دارم، چون او آدم میاره و عرفای یک نفر ملا را و یک نفر دیگیره که مردم از او منزجر است او را مندازه و صاحب یک شکل تفننی را گرفته. ما برای یک مثال بتوم در ما در افغانستان خورد از این سنای 10 و 8 و 10 و 15 و اینا در مکتب بودیم، جشن میشد، در جشن بیادر ما میرفتیم میفت بیا که از این چمنی حضوری تیر میشیم و صاحب باز اینجا کباب خورده و باز میرم در این کمپا یک سایل و نندارتون هم میبینیم. در اینجا صاحب یک ترقص میشد که حالا در فلانی جا کلگی میدوید یک طرف، میفتیم چی که پس میگه اینجا والا یک جنگ است، کس یک دو نفر جنگ کرد. باز همی یکی دیگر هم میگفتن صاحب کل همی چمنی حضوری صاحب همی یک طرف میدویدن. باز اونجا که میرفتن میگه چی که پس میگه والا نیمجا یک دو نفر بود و ریش یکی دیگر را کندن و سب جنگ بود خلاص شد رفتن و سب باز پس مردم میامدن. باز یک کنار دیگه که حالا جنگ است امی پروگرام هم سب یک ایست یک چیره داره که یادم بیارو که او آدم بازم گپای مردم هم از میان قیچی کو سب همون جایشه که فکر میکنه که خللی است، مثل که ما خود 10 دقیقه 20 دقیقه گپ بزنیم از 2 جمله 3 جمله از او را وردار و سب اونجا پرتو و سب که مردم تنفر در میان افغان ها بدگمانی ها که اینمی کاری از این آدم صاحب اونمو در یک شبکه رفته صاحب یک 500-600 دلار به خیلیم در اینجا کدام جای کار میکنه داره برای شهرت کن. ما بیادر آب اگه اینمی آب در افغانستان رواج بسازه این اول ما بیادر این عجیب خود پیسه میکشم میگم یک چا برای ما بیار بکنم اونجا، مگر امیر پشتی هر کس هم ندوین شما افغان های کمه که احتیاط هم کنین قربان شما همی عرض برا گوش کن عرض تو خوی نمیست که گفتی بیادر چی عزیز نه منظور ما چی هست از یاد آوری از یادم
ما خب حالا ندیدیم در اونجا یک چند نفر رفته برای سیلی از یادم مگر ای که از اونجا صاحب یک دو ست تا یعنی چون... منظورم چی است؟ نه خطاب صاحب محترم منظورم ایست که یعنی مردم میتونه که ما مردم جمع کنیم میتونیم که ما یک... نه او را یک روز دو دفعه سه روز چهار روز تو مکرر نمیشه ایرا یک دفعه میان دو دفعه میان خب از میشناسن بیاده مردم ها. که مثل دور دوستم هم بسیار مردم جمع شد دمی تلویزیون یک حالی بود که چرا دوستم ها بی‌احترامی کرد حالی که فهمیدن که همون آدم یک آدم جنگجو و دروغگوی است و بر اشتهار خود و کارا را میکرد صاحب حالی کی است بیا از دوستم دفاع کنه یک دفعه گل کرد افغان ها یک دفعه یک جوش میکنن صاحب باز میرن پس کلاه خود خب اینال خطاب صاحب محترم اینال عرض ما بر شما چی است خی شما و ما چرا اینقدر درد سر بکشیم والله درد سر آجی صاحب گل یک کمه یک کمه آیا برامی افغانای خارج به افغانستان میگین یا نمیگین آقا قربان شما اخبار روز از شما دنی چی از کانادا هستین ما در امریکا هستم و هزارها شبکه تلویزیون رادیو دیگه ملک اشتهار است هر روز بالای همین مسائل صحبت میشه دیگه کلگی بیشینه و صاحب که حرف نزنه صحبت نکنه بالای مرکز حکومت خود گپ میزنن موضوعات روانی را مطرح میسازه مسائل اجتماعی مطرح میشه این تلویزیون 24 ساعت هست یکی از او همین برنامه سخن اوریان است که بالای اوضاع مکرر افغانستان در خط روند مسائل افغانستان اوضاع را تحلیل میکنیم ما اینجا نامدیم که چی باید کرد خب با اوران بیارین که چی باید کرد ولی ما نگفتیم در این پروگرام ما امروز این خبرها را برتان انداختم دوستم صاحب اونو انتخابات ها. یک کلیپی از چی نام داره نورالله علومی را بالای از او تبصیره صورت گرفت افغانایی که مهاجر شده بودن و فرار کرده بودن پس برگشتن اوضاع افغانستان را به تحلیل و تفسیر میگیریم یک معلومات واری برتان میتیم روشنگری میکنیم ای که ما برومو که آب است و باز یک نفر استاد شد و 700 نفر جمع شد و برای یک بار دوبار او را اگر نکدیم باز ما یک 5-6 تا یک 3-4 تا کلینیک هم در افغانستان درست کردیم عمیل همشیرگک های خود تو از من میره و در حالت عمیلگی که اونا میمردن در غیر از او و اونا مراجعه میکنم این تلویزیون بسیار کارا را کنه اینم اینجا دختر غازی مانلا خان آمد هندیا جان در این تلویزیون در اینجایی که ما عمیل نشستیم صاحب $120,000 ما چی گرفتیم تعهد مردم گرفتیم در حدود 40 دانه چا که هر چا $35,000 و خانم هم رفت و صاحب چام رفت و اولش هم معلوم نشد یه ارگانیزیشنی که عقبی از اونا افتاده بود و هم گم شدن شما باور کنین اینجا یک چند روپیه ما جمع کرده بودیم یا خاله محترم ما $13,000 مرا نقد داد گفت امیره برای زمیا بده ده بار ما برای زیاد تلفون کردم نامدن دوباره ما پول خود با همین خالی خود پس برگشتاندم گفتم خاله جان ولا کس نامد گیره بگیر یکی بیادر همین شکل تفننی سایجی صاحب که این مردمی که میشناسین دیده بدانسته 700 نفر 800 نفر من خود اجتماع خودم میشناسم آدمایش هم میشناسم بسیار بلند بلند گپ هم اینجا بسیار مردم زدن گفته بعضی ها که از گپ میخیزه از این گپ ها میخیزه صاحب یک دفعه اگر یک چیز رو باز کردین باز دیگهش روشن میشه دیگه یک قدر شیشکا نشستن صاحب در زیر پرده تاریکی که بازی هم نخو خودت خوشباور یک آدم هستی مگر بیا اگر هر بار شما میان که چی باید کرد چی باید کرد اول خو اینی رو باید کرد که حقایق باید گفت حقایق افغانستان چی که من میگم اینی یک چیز نو است من این ماش نمیخوایم دیگه نمیخوایم تلویزیون چالان است وقت افغانستان برات بیان میدارم یعنی میخوای کاری خوب است نه دیگه فراتر از او اگر شما یک چیزی رو علاوه کده میتونین میگین که من یک پیشنهاد دارم یک طرح دارم برای ما یکی میان که یک نفر از ملل متحد بود نبود فلانی خان بود بود نبود یعنی تو یک چیز طرح کرده بود بود نبود این چیزها را میگن باز میگم خب جوانه به عملی از چی هست بیایی که یک کار با پیش ببریم درک ندار خب در افغانستان شما میخواین که قرار در قرا و قصبات و انتخابات و اینا امی طرحی از اینا را هر یکیشه که باز کنین وقتی که پرسان میشه که بابا مثل که یک نفر بگوی که در کوی بابا اگه ما تیز شویم و صاحب بدویم تا اونجا بالا میشیم باز اونجا پایان میشیم باز دیگر اونجا بالا میشیم این را واقعا آدم میتونه مگر این برای ازی شما نفس کار دارین برای ازی آدم های تو کاری کار دارین و که صرف وقت کنه پول خود وقف بدار این خونه میشه که ولی من در ملل متحد کار میکنم صاحب و دارم اونجا هستم معلوم نیست در کدام دفتر هستم مگر اینی پیشنهاد دارم این طرح من صاحب بیاین اینی بسیار بهترین طرح صاحب از افغانستان خوب میگم خوب بیان جوانی به عملی زیره این کوههای بابا را کی بلند میشه هیچ کس معلوم نیست درکش نیست گپ هر کس میزنه
غیر در عمل کس داخل نمیشه. پول جیب خود کس مصرف نمیکنه. شما باور کنید برای افغانستان، از افغانستان میکنن برای افغانستان کس روان بسیار کم به ندرت میبینیم که یک نفر بفرست. این پولای کتکتی که اینه میشود در اونجا تهداب اقتصاد افغانستان زده شد. طالب ما معلوم نیست که کی دشمن ماست. ما همی حکومت میگیم دوست ماست، مگر طالب و پاکستان دشمن ماست. این شعار به حد عام شده، در حالی که ما میگم 80% مشکل در درون خود ماست. مثل که در یک بدن یک نفر توانایی را نداشته باشه، ضعیف باشه، هر میکروب در داخلش کشه او را ورم میته و آدم هم میکشه. ما میگم او برادر شما خودتان خود قوی بسازین. ما چرا در امور پاکستان دست زده نمیتونیم؟ محمد شاه بابایی داشتیم، سلطان محمود داشتیم، امینا را مستعمره ما بودن. ما چرا در امور امین پاکستان چرا در امور بنگلادش دست نمیزنن؟ اونجا علایق ندارن و اونجا یک حکومت نشسته، اونجا مدافع داره. ما چرا در امور ایران مداخله نمیکنیم که ایران در فرهنگ ما ده؟ برزی که در افغانستان ایجنت داره، ملک ایجنت هاست، ملک وطن فروشان هست، ملک فروخته شدگان هست. چی باید کرد؟ شما هر چیزی که بکنین این می بلاها نشسته باشن، چون همی عبدالله واره و اشرف غنی واره و حمید کرزی این می ماشخورای بیرون، همه چیز خونسا میشه. میگه شما هر قدر که آب پاک در یک دند کثیف چی میگه فوزلاب بیاندازین و آب ناپاک میشه. شما باور کنید همینجا بسیار مردم های پاک نفس، ما فکر میکنیم که بسیار مردم های پاک نفس و شریف و لطلا را جلوش پرتین و بگذارین، غرض نخواهد گرفت. اونمونجا رفتن سه به امی آلودگی، به امی مصاب شدن، به امی دوزادوزی، به دروغگویی و اخفال مردم، هم در اقتدار موجود استن و هم پولا را چپیده و قپیده سه به میلیون ها میلیون ها دالر و به خدا سوگند یاد میکنن. مردم در مظاهره هیچ نمیماندن که مسئله میگفتیم که ملت افغانستان زنده باد، میگفتی را نگوین چک چک وش کنین، بلی آج خدا چک چک نکنین، این خلاف دین اسلام است. در این محافلی که در اینجا ما میگرفتیم، ولی اونو یک سره درمو تحت سلطه دگاه چک چک هم میکنه و رقص هم میکنه و دریشی های به مود روز و رنگ به مود روز دریشی خود بزن، دکلی خود بزن، پولای افغانستان و غریب و غربه و بیوه و بیوزن هم میدوزن میکشن. هر طرح را، هر چیز را که میباید باید کرد، امی است که من میگم امی حکومت باید نباشد، اشغال ختم شد. این حق شرعی ماست، خدا کنه که خوش میشه، متاثر میشه، این حکومت باید از بین بره، این ایجنت ها و وطن فروش ها و فضول ها باید دیگر در افغانستان نباشه، جای زیر مردم دیگه باید بگیره، این حالت باید تحول کنه. ما خوب را در جبهه ضد حکومت ما برای طالب قدر اشتهار میکنیم که طالب است که جبهه مخالف حکومت تشکیل میده که میتون ما قربانی میتن در این جبهات هستن. اردوی 160 هزاری امریکا را مشغول ساخته بود، قربانی هم هست، جنگ هم هست، امر چی آورده؟ مگر من میگم ما رای طالب هم باید تعقیب نکنیم و برادر این وطن خواهد اقل یک مغز آگاه دیگه نداره که مبارزه کنه، همی حکومت نخواهد. اینقدر ما را مصروف پاکستان و طالب ساخته که با کلی همی کتله اشغال ما فراموش کردیم، حکومت فراموش کردیم، اینقدر به حدی به افکار ما بازی ها صورت گرفته که هیچ کسی نیست که بالای حکومت هم انتقاد کنه. باز خود حکومت رسانه ها خود از اونا میگن می رسانه برتان که این امریفی جامعه دی وطن مؤسسه بین المللی عفو بین المللی امروز راپور آورد که در سال 2015 و حتی 3 ماه 16 بدترین حالت مردم افغانستان داشت. اونا خو مؤسسات بین المللی هستن، مؤسساتی چون ملل متحد، ترانسپیرسی چطورکایی، اینا همه از اینا حقوق بشر، مؤسسات شناخته شده بین المللی را پورا از اونا را بخوانیم. چی حال است در افغانستان؟ امی حالت موجودی افغانستان، خود رسانه های افغانستان کی کرده ایره؟ خو امی حکومت افغانستان ناتوان هست، کرپت هست، فاسد هست، دوز هست.
ایالت شما تغییر نمیتین آمدین بیرین یک چند نفر دیگی را که برزوا هم اشتهار میشه. باز از این طرف نشست چهار جانبه و از این طرف آقای اتمر استاد میشه که اینا بیان در امی پراسایی را بپذیرن در غیر از این فرصتی در هم میبندیم ما. مثل که هم دروازی موتر اگر ایسواری والا بالا شد خوب اگر نی سای بازی در موتر بسته میشه شما پای پیاده بودیم. و او آدم هم صفا سطر خلقی و پرچمی و آدم چی میگن وطن فروش. مثل که امی علومی را حالت ناز و نعمت دادن و سای بردن سفیر مقرر کرد. و سای بینیم این حالت باید تغییر کنه برای ازی اگر شما کدام رای دارین مظاهره کده میتانین استاد شده میتانین مردم سوق میتانین بتین در غیر از او برادر هر رای حلی را که حکومتی عبوری و لوی جرگه مرگه یه چیزا بیخی عمر خدا خورده هیچ به درد نمیخوره و هر کدام ازیر شما پیشنهاد کنین همی استعمال شده لوی جرگه هم آمد برای تعهد و پیمان قرارداد امنیتی یکسر هم او کسایی که رشوه خور و نادان مغز در کلیشان نبود کرکران امضا کردن برای ازی که حکومت حمایه شد و هر حکومتی که دایندنه حامد کرزی هم چون امریکا پاسخ رد داده بود که دیگه عمر تا خوردی بیادر این پایان ریاست جمهوریت است ما یک کسی دیگر هم میخواهیم رئیس جمهور شد و هم پای خود یک موزه کرد که بیادر من رئیس جمهور نباشم دیگه ما چرا قرار داده امزا کنم برین بیادر همون دیگه تانو که آوردین بازم او امزا کنم دست خط کنم و هم پای خود یک موزه کرد که والا ما یک شخص ملی هستم صاحب که در حالی که 14 سال توسط از این آورده شد پرورش شد او صاحب فریاد از میلیگیرایی و وطن دوستی و اینا میزنن که آدم حق پک میمونه حیران که با خدا چی حال است. برین وضع افغانستانی تانه ببین یک نفر آمده یک محفل هزار نفر آمده که باش ببینه که آب کجاست اول خواهی قدر بیای بیر همی مردم انداختن آب خود یک قطر آب نیست که دهن یک نفر باز اینا کی دارن کدام ارگنیزیشن ندارن در افغانستان شما برین درای چوریتان میکنه همین آدم ها بفرستین زنده پوستش میکنه اونجا با همون ملت با کلچر با دین از اونا با کلی آدم بیگانه است این رو میارین با او با یک کشوری که سراسر صاحب در تخاصم و زیدیت و پول دوستی و رشوه و رشوه ستانی بسر شما در یک دستگاه حکومت داخل شوین بگوین من مالیه یعنی زمین خودم میتونم دیگه بیادر چند میتی که ما مالیت بپذیرو یک حالی هست یک فساد و رشوه و ستانی و دوزادوزی هست در دستگاه دولت اینجا یکی از دوستای ما آقای عبدالله مجدیدی گفت که ما در امی سی در ساینه یک شفاخانه است بسیار یک بیمارستان های تک تکنولوژی ازی میگه تقریبا در حدود یک $500,000 امی سامان و آلاتی که هیچ استعمال نشده میگه یک نفر در گودام انداخته بود میگه آمد در دیریشی فروشی ما لباس فروشی ما میگه آمد و امرای ما گپ زد کجا افغانستان و او گفت از افغانستان که هستیم بسیار وسایل طبی دارم در یک گودام انداختیم که ایره ما دونیت کنم به افریقا یا یک کشورها بسیار اشد ضرورت داره و بهترین چیز هست که هر پیسی از او به هزارها دلار قیمت داره هیچ استعمال نشده اونا هر سال سه سال بعد تغییر به مطابق به تکنولوژی آلات خود تغییر میده و تبدیل میکنه بنابر رقابت های میان بیمارستان های امریکا این مفت به دستتان مفت و آدم قسم خورد که میگه ما به چی تلفن کردم بالاخره بعد از یک چند ماهی که میکوشیدم که با یکی از اینا به تماس شدم با وزیر صحت عامه و در وقت به تماس شدم آخر او مرا گفت که بیادر ما هیچ والا او را کار نداریم ما از پاکستان میریم میخریم وقت گپ هم زدیم و آدم گفت که من مایوس هستم ایران میمونم که اینمی آدم مرا گفت اینجا ما از ضرورت هم هست این بسترهایی که هر کدامی از او به هزارها دلار مال پاکستانی به او رقابت حتا کده نمیتونه ایره مفت اختیار ما میگذاره هم پول انتقالش هم شاید اینجا ما جمع کنیم مگر وزیر ما صحت عامه چون اونجا پول گرفته در قرار داد او را نمیپذیر بازی پولای شما را که چا میکنین و که دیگه میکنین و ای ده جمع میشه و مردم و آدم های دانشمند خب باید جمع نشه اگه او آدم دانشمند مغز داره و اگه به نظر شما بسیار دانشمند است دیگه من نمیفهم خدا و دانشمند دارم انصاف بده به هر حال گران دوستان و تاسیهری و په خدای سپارمه بیا به انشاءالله دوشنبه سره یو ځای کیږو په مخم خدای پامان سه